موسونگو ماتسوناگا یه کاربر یوتیوبه که وقتی که وارد کانالش بشی تو وهله اول یه کانال کاملا عادی داره. از روزمرگیاش ویدیو میذاره، ولاگ میذاره، معمولا در حال رانندگیه، داره صحبت میکنه. ولی اگه انگلیسیتون خوبه و احیانا گذرتون به گذر کانالش خورد، یکی از ویدیوهاشو همجوری باز کنید، زیرنویسشو بذارید روی انگلیسی و سعی کنید که بخونید، ببینید چی میگه. شاید باز هم چیزی متوجه نشید تا زمانی که حداقل چند تا عکس توی کانالش نبینید، شاید نفهمید که داره درباره چی صحبت میکنه و اصلا این فرد کیه. موسونگو رو میذاریمش کنار رو میریم به 16 مارس 2002. موقعی که یه دختر لاغرمردنی 16-17 ساله وارد ایستگاه پلیس کیتاکیوشو میشه. اون دختر داشت از ترس میلرزید. تمام بدنش پر از زخم و کبودی بود. موقعی که پاشو گذاشت توی ایستگاه، بیشتر افسرهای پلیس برگشته بودن داشتن نگاش میکردن. واسهشون وضعیت اون دختر عجیب بود. دختر داشت همجور نفس میزد. مشخص بود که مسیر زیادی رو دویده. به محض اینکه وارد شد، به افسرهای پلیس گفت لطفاً به من کمک کنید و بعدم از هوش رفت. موقعی که پلیسا دور و بر اون دختر جمع شده بودن، متوجه شدن که یه عکس توی دست اون دختر، عکسی که متعلق به همون دختر بود. اون دختر توی اون عکس حضور داشت به اضافه یه مرد میان سال. ولی خب هیچ کس نمیدونست که اون دختر کیه و چه اتفاقی واسش افتاده. حدس و گمانا بر این بود که احتمالا این دختر زندانی بوده، کتک میخورده یا حتی شاید خانواده‌اش کتکش زدن و الان اومده که از پلیس کمک بخواد. ولی در آخر باید صبر می‌کردن تا خودش به هوش بیاد و صحبت بکنه. موقعی که دختر به هوش اومد گفت اسم من میکا تورایاست. پدرم کومیو تورایاست و من 8 سال تمام توی اسارت بودم. کسایی که منو زندانی کرده بودن پدرمو هم کشتن. باید برید به اون خونه تا متوجه بشید چی میگم و حرفمو باور کنید. میکا که در واقع اسم مستعار اون دختر بود، آدرس یه خونه رو توی کیتاکیوشو به پلیس میده. اون خونه متعلق به پدر میکا، آقای کومیو تورایا بود. پلیس هم میرن در اون خونه، یه خانم آقایی میان جلوی در رو باز میکنن. آقا خیلی محترم و مؤدب بود ولی خانم مضطرب به نظر میرسید. همین باعث شک پلیسا شد. افسرهای پلیس به اون خانم آقا گفتن که میخوایم یکم باهاتون صحبت کنیم. مرد با خوشرویی قبول کرد و پلیسا رو به داخل راهنمایی کرد. موقعی که پلیسا رفتن داخل، چیز عجیب غریبی تو وهله اول به نظرشون نرسید، ولی موقعی که بیشتر دقت کردن متوجه شدن که کل پرده های خونه مشکیه. پرده های خونه رو هم کشیده بودن جوری که خونه از بیرون دیده نشه. توی خونه یک عالمه خوشبو کننده و بوگیر و چیزای عجیب غریب مثل شوینده و سفید کننده بود. روی هر کدوم از درهای اتاق یه قفل کتابی بزرگ زده بودن. حتی پنجره های خونه هم قفل داشتن. با اینکه رد خونی توی اون خونه نبود، ولی اون خونه داد میزد که صحنه جرم و اتفاقای خیلی وحشتناکی اونجا افتاده. آقا و خانم رو بردن ایستگاه پلیس. اونا فتوشی ماتسوناگای 41 ساله و جونکو اوگاتای 40 ساله بودن. بازجویی از اون خانم آقا باعث رو شدن حقایقی شد که ترسناکترین پرونده تاریخ ژاپن رو رقم زد. فتوشی ماتسوناگا سال 1961 تو کیتاکیوشو متولد شد. پدر بزرگ فتوشی یک کارگاه بزرگ تاتامی داشت. تاتامی همین متای ژاپنی هستن که توی خیلی از پرونده ها در موردشون صحبت کردیم. یه جورایی یه شغل سنتی توی ژاپن به حساب میاد. برای همینم خیلی تعجب نکنید اگه یکی در میون تو پرونده های ژاپنی میشنوید که یه نفر توی این شغل بوده. پدر بزرگ فتوشی صاحب این کارگاه بود. وضع مالی خوبی داشت و فتوشی از همون بچگی عاشق پدر بزرگش بود. ولی ارتباط خیلی خوبی با باباش نداشت. به خاطر اینکه فتوشی معتقد بود اون کسی که رأس هرمه، در واقع اون کسی که بالاتره، پدر بزرگ است که در واقع صاحب اون کارگاه محسوب میشه. به خاطر اینکه پدر فتوشی برای پدر خودش، یعنی برای پدر بزرگ فتوشی کار میکرد. واسه همینم فتوشی همیشه پدر بزرگش رو اولویت قرار میداد. یه اختلالی هست به اسم اختلال تعامل اجتماعی بی قید و بند یا DSED که توی این اختلال اون فردی که به این اختلال دچاره معمولاً بی قید و بند، بی قید و شرط با غریبه ها ارتباط برقرار میکنه. معمولاً هم خب توی بچه ها این مورد میتونه خطرناک باشه، چون بچه ها خب نباید مثلا بغل هر غریبه ای برن. فتوشی به این اختلال مبتلا بود. از همون سن خیلی کم میشه حتی از این بر اینجوری توصیفش کرد که خب بچه خیلی اجتماعی بوده، با همه ارتباط میگرفته، ولی خب از یه جای به بعدی میتونه خیلی خطرناک باشه. فتوشی هر غریبه ای رو که میدید میرفت سمتش، بغلش میکرد،
اصلا احساس ناامنی نمیکرد پیش غریبه ها و خب این اصلا خوب نیست. فتوشی بزرگترین بچه خانواده بود و یه برادر کوچیکتر از خودش داشت. توی مدرسه درسش عالی بود، یکی از بهترین شاگردای مدرسه بود، اما با وجود اینکه درس خون بود اخلاقاشو هیچ کس نمیپسندید. اون یه آدم دروغگو، مغرور، از خود متشکر، سادیسمی، یه آدمی بود که از اذیت کردن بقیه لذت می‌برد. بعضی وقتا که اصلا واقعا هیچ احتیاجی نبود دروغای خیلی گنده و شاخدار میگفت. بعضیامون خب هممون در واقع توی یه سری شرایط خاص واسه اینکه از یه مهلکه خودمون رو نجات بدیم یه دروغای ممکنه بگیم، ولی فتوشی حتی چیزهایی که لازم نبود دروغ بگه رو هم دروغ میگفت. با وجود اینکه پدرش رو تحویل نمیگرفت به خاطر اینکه پدر بزرگه رو در واقع آدم گنده‌ای خانواده میدونست، ولی پدرش به خاطر اینکه درسش خیلی خوب بود خیلی دوستش داشت و بیشتر از اون یکی برادر بهش توجه میکرد. توی دوران مدرسه خیلی ورزش میکرد، ولی اونجوری که دوستاش توصیفش میکنن میگن که معمولا دوست داشت تنها بازی کنه. با وجود اینکه بچگی به اون اختلال دچار بود و خیلی زود با غریبه ها جور میشد، ولی از اونجایی که آدم خیلی خودشیفته‌ای بود معمولا کسی رو در حد خودش نمیدونست. مثلا توی تیمای فوتبال، تیمای ورزشی مدرسه معمولا دوست داشت تنها باشه، معمولا دوست داشت که بگه که مثلا من از همه شما قوی‌تر و بهترم. در کنار همه اینا از اونجایی که خیلی ادعاش میشد و خیلی خودشیفته بود معلما رو اصلا حساب نمی‌کرد. معتقد بود که من خودم میدونم چی کار بکنم، اصلا دلیلی نداره که معلم به من بگه الان مشق بنویس، الان برو فلان کارو کن. به حرف معلماش اصلا گوش نمیداد و معمولا همیشه داشت توی کلاس با معلما بحث می‌کرد. از یه طرف دیگه از سن خیلی خیلی کم، شاید از سن 13-14 سالگی میرفت با دخترها صحبت میکرد، گولشون میزد، باشون دوست میشد و میبردشون خونه، باشون سکس میکرد. سنش واقعا مناسب این کار نبود. واسه همینم موقعی که یه بار میره با یه دختر سال بالایی، یه دختری که 1-2 کلاس از خودش بالاتر بوده، میبره دختر رو خونه‌شون و باهاش سکس میکنه، کل مدرسه میفهمن. در نتیجه به خاطر اینکه دیگه از دستش به سطوح اومده بودن، هم به خاطر این کاری که انجام داده بود و هم به خاطر جواب سوالیاش و زبون درازیاش، از مدرسه اخراجش میکنن. مجبورم میشه که بره توی یه مدرسه غیر انتفاعی، یه مدرسه خصوصی درس بخونه، مدرسه‌ای که همه پسر بودن، چون خب میگفتن این آدم خطرناکه بخواد کنار دخترای مردم باشه. با وجود اینکه درسش خیلی خوب بود، ولی توی اون مدرسه خصوصی هم انقدر اذیت کرد، انقدر با معلمان کلکل میکرد که توی 17 سالگی از اونجا هم اخراجش میکنن. وقتی که از اونجا اخراج میشه دیگه تلاش نمیکنه که دوباره بره یه مدرسه جدید پیدا بکنه، میره توی مغازه پدر بزرگش و مشغول به کار میشه. از اونجایی که خب کلا آدم زبونباز و کاریزماتیکی بود، پدر بزرگه و پدره رو گول میزنه، بهشون میگه که خب شما دیگه پیر شدید، من میتونم به نحو خودم، به شیوه خودم اونجا رو اداره کنم. اونا هم خب چشم بسته قبولش داشتن دیگه. بابا گفتم اصلا فتوشی رو از اون یکی بچه‌اش بیشتر دوست داشت، بهش اعتماد میکنن. فتوشی میاد یه روش جدید و واسه کار انتخاب میکنه. خب اونجا یه کارگاه بود که اینا تاتامی درست میکردن، همونجا هم اینا رو میفروختن، یعنی به عمده فروشا و پخشا اینا رو میفروختن. فتوشی میاد کلا شغل رو عوض میکنه، کلا پیشه دیرینه خانوادگیشون رو ریشه کن میکنه، از تاتامی رو میاره به فوتان یا فوتون، همین چیزی که توی صفحه دارید میبینید. با اینکه تا حالا از نزدیک ندیدم ولی احساس میکنم خیلی سفتن، به نظرم خیلی باحالن، کلا من خوشم میاد دوشک سفت، بالشت سفت خیلی دوست دارم. ولی خب فتوشی اصلا قرار نبود کسب و کار خانوادگی رو رونق ببخشه، بلکه اومد اصلا کلا همه چیزو از بین برد، همه چیزو اومد خراب کرد. تمام کارمندایی که تا اون لحظه واسه پدر بزرگش و پدرش کار میکردن آدمای با سابقه‌ای بودن، آدمایی بودن که کار بلد بودن، ولی خب سنشون دیگه رفته بود بالا. فتوشی همشون رو اخراج میکنه، نیروهای جوون میاره، نیروهایی که خب نابلد بودن. اکثر اون نیروها هم مهاجرای غیرقانونی بودن یا آدمایی که یه مشکلی داشتن، آدمای خلافکار. دلیل انتخاب این افراد رو جلوتر متوجه میشید. فتوشی اصلا راه پدر بزرگش و پدرش رو نمیره. اونا همیشه آدمای سرشناسی بودن، بهترین جنس و دسته مشتری میدادن، ولی فتوشی میاد با ارزون ترین متریال افتضاح ترین فوتون ها رو درست میکنه، میفروشه، ولی به قیمت فوتون های اصل و گرون قیمت. از یه جایی به بعدم خیلیا به خاطر اسم و رسم پدر بزرگه میومدن ازش خرید میکردن، بعد مثلا خب بهشون گرون میداد دیگه، اونا هم نمیتونستن هزینه رو پرداخت کنن، شرخر میفرستاد دنبالشون، دورادور تهدیدشون میکرد. حالا
چرا گفتم آدمای این مدلی رو واسه کار انتخاب کرد؟ چرا آدمای نابلد، آدمای خلافکار رو آورده بود زیر دست خودش گذاشته بود؟ به خاطر اینجا. اگر اونا اشتباهی میکردن، اگر کارشون خوب نبود، فتوشی ازشون راضی نبود، خیلی اذیتشون میکرد، یا حقوقشون رو قطع میکرد، یا حقوقشون رو کم میکرد، یا حتی تنبیه بدنی، با برق بهشون شوک میزد. خیلی عجیبه ولی این کارو میکرد. البته شوک برقی، شوک الکتریکی رو توی ذهنتون نگه دارید، چون کلا شاید 90% این پرونده رو همین شوک الکتریکی تشکیل بده. یه شوکر برقی داشت که یهو بی هوا میرفت از پشت بهشون شوک وارد میکرد. دلیل انتخاب این آدما هم این بود که بتونه روشون تسلط داشته باشه، به خاطر اینکه ازشون آتو داشت. مثلا اون خلافکارایی که پیشش بودن یا اون آدمایی که خب غیر قانونی داشتن توی کیتو کیوشو زندگی میکردن، هر موقع کارشون بد بود یا میخواستن از پیشش برن یا مثلا باهاش میخواستن در بیفتن، میگفت که خب من میرم لوتون میدم، من میرم میگم که شما مثلا غیر قانونی اینجایی یا مثلا فلان خلاف رو کردی، الان فراری و اومدی پیش من داری کار میکنی. خلاصه یه آدم کاملا مریض و سادیسمی بود. فتوشی رو فعلا بذاریمش کنار رو بیان یکم در مورد جونکو اوگاتا صحبت بکنیم. خانواده اوگاتا از اون خانواده های خیلی اصیل و ثروتمند کیتاکیوشو بودن، از اونایی که دیدین هر موقع خودشون یا بچه‌هاشون رو میبینین لباسای خوشگل پوشیدن. مثلا من خودم شومیز دوست ندارم، ولی مثلا تصورم اینه که مثلا دخترای این خانواده همیشه مثلا شومیز تنشون میکردن. نمیدونم چرا تصور من از دخترای مثلا با کلاس و اصیل اینه که خب همشون شومیز تنشون میکنن. نمیدونم چرا اینجوری فکر میکنن. دو تا دختر داشتن به اسمای جونکو و ریکو که جونکو دختر بزرگ خانواده بود. به خاطر اینکه دختر بزرگ خانواده بود یه جورایی آبروی خانواده به حساب میومد. ریکو یکم حالا بعضی وقتا سرکشی میکرد، بعضی وقتا حرف پدر و مادر رو گوش نمیداد. معمولا تعتقاری‌ها یکم اینجوری هستن، بزرگا معمولا به پای کوچیکا میسوزن. جونکو هم مجبور بود همیشه اون دختر خوبه خانواده باشه، از دستور خانواده اطاعت بکنه. خانواده روی ادب خیلی حساس بودن، روی احترام، آبرو واسهشون خیلی مهم بود. یه چیزی رو همین اول ویدیو بگم که کلا خانواده‌های ژاپنی، مخصوصا خانواده‌های اصیلشون، آبرو واسهشون خیلی مهمه. این موضوع خیلی مهمه. جلوتر متوجه میشید که چرا آبرو توی خانواده‌های اصیل ژاپنی اینقدر مهمه. کلا جونکو اینجوری بزرگ شد که مثل این فیلم‌های قدیمی دیدید، مثلا فیلم‌های انگلیسی شاهزاده خانوما رو آموزش میدن اینجوری بشین، صاف بشین، قوز نکن، غذا رو مثلا با قاشق اینجوری بخور، سوپتو با قاشق مثلا کوچیک بخور. اینجوری بود تقریبا. خیلی روی جونکو و خواهرش حساس بودن و سعی می‌کردن که دو تا دختر کاملا پرفکت و خیلی کامل تحویل جامعه بدن. ولی خب هیچ کس کامل نیست، اما این انتظاری بود که اون خانواده داشتن. نمیگم بد، نمیگم خوب، ولی خب جونکو زیاد از اون شرایط راضی نبود. انقدر سختگیری خانواده‌اش زیاد بود که حتی میترسید با یه پسر دوست بشه، حتی با دخترها هم میترسید دوست بشه، به خاطر اینکه خب هر کدوم از دوستاشو میبرد خونه، مامان باباش میگفتن که نه این فلانه. مثل خودمون مثلا بود بچه بودیم با یکی دوست میشدیم، بعد مامانمون میدید میگه نه با این نگرد، این سیبیلاشو زده، یا مثلا با این نگرد، این دوست پسر داره. حالا مثلا چند سال بعد میدیدیم اون از همه بهتره، اون از همه مثلا دلش پاکتر بوده. الان هم همینجور بود. جونکو با هر کس دوست میشد خانواده‌اش یه عیبی میذاشتن، این در حد ما نیست، با این نباید بگردی. برای همین از یه جای به بعد ترجیح میده که کلا دیگه یه آدم منزوی و گوشه‌گیر بشه و با هیچ کس صحبت نکنه. جونکو و فتوشی زمان دبیرستان، همون دبیرستان اولیه که مختلط بود، با هم دیگه هم کلاس بودن. جونکو قایم مکی از فتوشی خیلی خوشش میومد. درسته که ما این حقایق تاریک رو در مورد فتوشی میدونیم و حقایق تاریک تری رو قراره جلوتر بفهمیم، ولی خب جونکو که اینا نمیدونست. یه دختر دبیرستانی که از پسر پرروی کلاس خوشش اومده بود. ولی فتوشی اصلا با جونکو هم کلام هم نشده بود، در حد یه سلام خداحافظ بودن با هم دیگه. اصلا جونکو تایپ فتوشی نبود. واسه همینم کلا توی دوران دبیرستان جونکو نه با پسری دوست شد و نه هیچ وقت رابطه جنسی داشت. بعد از اینکه مدرسه جونکو تموم میشه توی یه مهد کودک خصوصی استخدام میشه. خیلی ازش راضی بودن. به عنوان یه مربی مهد کودک هم خیلی مؤدب بود و هم خیلی مسئولیت پذیر. ولی یه بار موقعی که جونکو مواظب یکی از بچه‌ها بوده، یه لحظه حواسش پرت میشه، اون بچه داشته توی حیاط مهد کودک بازی میکرده که اون بچه میخوره زمین، دستش میشکنه. خب این اتفاق میتونه برای هر کسی بیفته دیگه، ولی چیزی که جونکو ازش خبر نداشته این بوده که پدر اون بچه یکی از اعضای یاکوزای ژاپن بوده. اینجاست که باید بگیم
پشمام واقعا. یعنی چقدر میتونی بدشانس باشی که مواظب بچه یاکوزای ژاپن بودی و این بلا سرش اومده. چون از فردای اون روز باباه هی میاد در مهد کودک جونکو رو تهدید میکنه، کارکنای مهد کودک رو تهدید میکنه، انقدر تهدید میکنه. فکر کنید جونکو هم یه دختر مثلا ناز پرورده، از اون ور شدیداً به فکر آبروی خانواده بود، اصلا جرئت نمیکرد که بره این موضوع رو با خانواده‌اش در میون بذاره. اصلا باشون اونقدر دوست نبود، میدونست اگر بره این موضوع رو بگه فقط سرزنش میشه و بهش میگن که وای چیکار کردی؟ آبروی خانوادگی ما رو بردی. میمونه چیکار بکنه؟ میتونست از اون مهد کودک بیاد بیرون، ولی میدونست که یاکوزا ولش نمیکنه. میدونست اعضای یاکوزا ممکنه هر لحظه گیرش بیارن و تو خواب سرش رو ببرن. یهو یاد فتوشی میفته. حالا چرا یاد فتوشی میفته؟ به خاطر اینکه یادشه که توی دوران مدرسه فتوشی تنها دانش آموزی بود که از هیچکی حساب نمیبرد. کلهم احساس کرده بود که، یعنی الان که داشت به فتوشی فکر میکرد، احساس کرده بود که تنها آدم شجاعی که توی این دنیا وجود داره اونه. از طرفی با خودش گفت که خب یه تیر و دو نشون، خوشم هم میومده ازش دیگه، به هر حال یه سراغی هم ازش بگیرم. خلاصه میگرده شماره تلفن خونه فتوشی رو پیدا میکنه، بهش زنگ میزنه و براش قضیه رو تعریف میکنه. از لحظه‌ای که به فتوشی میگه که چه اتفاقی افتاده و اون آدم داره تهدیدش میکنه، از فردای اون روز تهدیدها قطع میشه. یعنی فتوشی در این حد نفوذ داشته که یه کاری کرد، من نمیدونم چجوری، که دیگه اون آدم که عضو یاکوزا بوده دست از سر جونکو برداشت. جونکو موقعی که این اتفاق میفته از اون چیزی که از فتوشی خوشش میومد بیشتر هم خوشش اومد. بعد الان دیگه بزرگ هم شده بود دیگه، فتوشی با خودش گفت که خب با هم دیگه دوست بشیم، چرا که نه. به جونکو پیشنهاد میده، میگه که فلان روز میام دنبالت با هم بریم بیرون. قرار اول با هم دیگه میرن بیرون، یه قرار خیلی خیلی خوب توی رستوران میرن با هم دیگه غذا میخورن. فتوشی از کارش میگه، اینکه چطوری کسب و کار خانوادگیشون رو تبدیل به این کرده، تاریخچه اینکه تاتامی چطور وارد زندگیشون شده و این حرفا. کلی واسش صحبتای خیلی خوب و مفید و سالم، یعنی حرف بدی بینشون رد و بدل نمیشه. جونکو بیشتر از قبل از فتوشی خوشش میاد. موقعی که فتوشی میخواسته جونکو رو برسونه خونه، بوسش میکنه. میخواسته حالا یکم پیش بره، جلوتر بره، که جونکو هولش میده، بهش میگه که من الان آمادگی اینو ندارم، ما از این خانواده‌اش نیستیم. یه بار دیگه باز با هم میرن بیرون. دفعه سوم قرارشون توی شب بوده. دوتا قرار اول رفته بودن واسه نهار، قرار سوم توی شب موقع تاریکی هم دیگه دیدن. بعد از اینکه با هم دیگه رفتن بیرون و موقع که فتوشی میخواست جونکو رو برسونه، جونکو بهش میگه که لطفاً تا قبل از 10 شب منو برسون خونه. کرفیوی خانواده‌شون، کرفیو معادل فارسیش ساعت مثلا ورود و خروجت، اون ساعتی که خانواده تعیین میکنن که تو حداقل تا فلان ساعت باید خونه باشی. یاد یکی از دوستام افتادم، خانواده‌اش میگفتن 9 باید خونه باشی. بعد خیلی عصبی بود از این موضوع، همیشه من میگفت که یعنی چی، چرا میگن 9 باید خونه باشی؟ بهم میگن، زنگ میزنن میگن 9 باید دم در خونه باشی، مگه من آشغالم که 9 دم در خونه باشم؟ خلاصه جونکو هم میبایست 10 در خونهشون باشه. اینو به فتوشی میگه. فتوشی هم با خیال راحت میگه که باشه عزیزم نگران نباش. ولی موقعی که میخواسته برسونتش خونه، مسیر رو کج میکنه و میره از یه جای دیگه. هرچی جونکو تو مسیر گریه میکنه که تو رو خدا اذیت نکن، منو ببر خونه، فتوشی به حرفش گوش نمیده. در مورد لاف هتل‌ها تو خیلی از ویدیوها صحبت کردن، تو ویدیوی سادابه، تو ویدیوی کازوکو فوکودا بود، وای باورم نمیشه 2 سال گذشت. آره کازوکو فوکودا. توی اون ویدیوها گفتم که یه جاهایی هم مثل توی ایران معادل همون سویت هایی که مثلا زوجا میگیرن، که مثلا حالا یا ساعتی و اینا میتونی اونجا رو بگیری، کسی هم تو رو نمیبینه، کسی کار به کارت نداره. معمولا آدمایی که متأهلن. این جای خیلی چیزی نیست، نمیگم جای بدیه، ولی معمولا برای کسایی که قایم مکی میخوان برن بهشون میگن لاف هتل. فتوشی جونکو رو میبره به زور به یکی از این لاف هتل‌ها. اونجا یه اتاق از قبل آماده کرده بوده. میگم اونجا سیستمش اینجوریه که وقتی وارد میشی هیچ کسی تو رو نمیبینه، حتی کارکن‌ها وقتی میان اونجا رو تمیز میکنن که کسی توی اتاق نباشه. به زور میبرتش توی اتاقی که از قبل رزرو کرده بوده و اونجا به جونکو تجاوز میکنه، در حالی که جونکو باکره بود، تا حالا اصلا رابطه جنسی توی زندگیش نداشته. خواهش میکنم
نیاید توی کامنت ها بگید که چیزی به اسم پرده بکارت وجود نداره. من اصلا همچین حرفی نه گفتم یا نه نگفتم، یعنی نه تایید میکنم نه تکذیب میکنم. دیگه میگن اصطلاحا ورژن دیگه، وقتی که کسی تا حالا اصلا رابطه جنسی نداشته میگن طرف باکر است. اوکی بگذاریم، من که تحت هر شرایطی هر چی که بگم حرف میخورم. حالا دیگه خلاصه که جونکو ورژن بود، جونکو باکره بود. وقتی که این اتفاق میفته جونکو میزنه زیر گریه، خیلی ناراحت میشه. فتوشی هم یه قیافه خیلی مغموم و ناراحت به خودش میگیره، عذرخواهی میکنه، میگه تو خدا منو ببخش، من نمیخواستم این کارو کنم، من اگر این کار کردم به خاطر این بود که عاشقت شده بودم، به خاطر این بود که دوستت داشتم. خب تجاوز خودش خیلی وحشتناکه، واقعا وحشتناکه، اینو بذاریم کنار. جونکو داشت به خاطر تجاوزی که بهش شده بود گریه میکرد، ولی جمله بعدی که فتوشی بهش میگه واقعا دست کمی از اون تجاوزی که بهش شده بود نداشت. فتوشی یهو بهش میگه که من یه حقیقتی رو بهت نگفتم، من متأهلم و یه پسرم دارم. جونکو گریه‌اش شدیدتر میشه، خودشو میزده. فتوشی هم سعی میکرد آرومش بکنه، بهش میگه به خدا پشیمونم، اگر این کارو باهات کردم چون عاشقت شدم، من زنمو دوست ندارم، اون خیلی منو دوست داره ولی من دوستش ندارم، زنم فلانه، زنم بهمانه. دیدید این آدمای متأهل موقعی که میخوان توجیه بکنن چی میگن؟ خوب نیست، زنم بهم خیانت میکنه. اینم همینجوری بود. هی نشست بعد زنشو گفت و جونکو رو یه جوری متقاعد کرد که آره من و زنم کلا با هم مشکل داریم و میخوایم از هم جدا شیم، اصلا نگران نباش، من اونو طلاقش میدم یا با تو ازدواج میکنم. جونکو ساده از همه جا بیخبرم قبول میکنه و رابطه‌اش رو با فتوشی شروع میکنه. فتوشی 19 سالگی ازدواج کرده بود و یه پسرم داشت. جونکو فکر میکرد که خب فتوشی به خاطر اینکه عاشق جونکو شده میخواد زنش رو طلاق بده، یا کلا اینکه بهش تجاوز کرده دلیلش این بوده که خب خیلی عاشقش شده. ولی چیزی که جونکو نمیدونست این بود که فتوشی شوهر فوق‌العاده آزارگر بود. مرتب همسرش رو کتک میزد، به همسرش مرتب تجاوز میکرد و به غیر از این الان که هم با زن خودش بود هم با جونکو بود، همزمان با 8 تا زن دیگه هم رابطه داشت، با همشون هم رابطه جنسی داشت. و یک چیز دیگه ای که جونکو نمیدونست این بود که فتوشی با زنا دوست میشد، سراغ مجردا هم معمولا نمیرفت، با زنهای متأهل، مخصوصا زنهایی که بچه داشتن دوست میشد، عاشق خودشون میکردش. یه کاری میکرد که اونا عاشقش بشن و بعد از یه مدت هم بهشون میگفت که مثلا من میخوام یه کاری را بندازم، یه مقدار پول کم دارم، یا یه خلاصه به هر شکلی یه پولی از اون زن تلکه میکرد، بعد تهدیدش میکرد پول بیشتر. خلاصه زنها رو سرکیسه میکرد. نقطه مقابل شوگر ددی، آشغال ددی، کثافت ددی، تلخ ددی، زباله ددی. حالا کلا چجوری زنها گولشو میخوردن؟ خب عکسشو ببینید، حالا شاید مثلا من یا شما بگیم که بابا قیافه هم نداره. واقعا همه چیز قیافه نیست، البته قیافش بد هم نیست، ولی اینجور نبود که با قیافش یا با تیپش دل زنها رو ببره. در واقع با حرفاش میرفت بهترین ورژن خودشو به اون زنی که میخواست گولش بزنه ارائه میداد. مثلا فتوشی خب تا سوم دبیرستان بیشتر درس نخونده بود، میگفت که من فارغ التحصیل دانشگاه کیتاکیوشو ام، من توی فلان مدرسه تحصیل کردم، من نویسنده فلان کتابم. مثلا یک کتابی بود نویسندش مثلا مثل میم مؤدب بود، مثلا اومده بود اسم خودشو گذاشته بود مثلا اف ماتسوناگا مثلا، بعد حالا مثلا اف یه چیز دیگه بود، میگم این کتاب منه، اینو من نوشتم. یا مثلا وقتی میفهمید یه خانومی اهل موسیقیه، میرفت بهش میگفت که من توی یه گروه راک نوازندم. بعد چی کار میکرد؟ من موندم واقعا چه حوصله‌ای. نمیدونم، البته خب به هر حال سود میبرد دیگه از این قضیه، چون معمولا زنایی که انتخاب میکرد متأهل بودن، وضعشون هم خوب بود دیگه، تهش خب تلکشون میکرد، یعنی سود میکرده از اینکه این همه وقت میذاشته. میومد پشت شرکتش، پشت همون کارگاه فوتان سازیش، میومد یه سری دفتر دستک و اینا درست میکرد، یه سری مثلا یه گیتار می آورد، یه ارگ می آورد، بعد مثلا کارگراشو می آورد اونجا مثلا به عنوان تماشاچی بشینن، بعد خودش میرفت مثلا یه چه میدونم گیتار برقی برام داد همونجوری گیتار میزد، بلدم نبود بزنه دیگه. بعد مثلا زنه مینشست کنسرت مثلا نمایشی فتوشی رو نگاه میکرد، بعد
زنای ساده هم بودن دیگه. میگفتم آفرین کار چقدر خوب، و باور میکرد، مثلا اون زن باور میکرد که آره فتوشی عضو یه گروه موسیقیه. کاش یه نفر تو اتاق اینجا بود پیش من که وقتی موام خراب میشد بهم میگفت. الان یهو متوجه شدم. بعد اگر میفهمید یه خانومی خیلی مذهبیه، خودش رو یه آدم فوق العاده مذهبی جا میزد. تا یه جایی پیش رفت که مثلا حالا نه به خانوما، به همون کارگرا، به آدمای ساده، به بعضیاشون میگفت که من مسیحم. فتوشی زنش رو نه تنها با مشتلگرد بلکه مثل کارگراش با شوکر برقی هم میزدش. زنش آرزوش بود که از فتوشی جدا بشه، ولی هر بار که میخواست از خونش بره یا حرف جدایی رو میزد، فتوشی تهدیدش میکرد. میگفتش که اگه بری بچه رو ازت میگیرم، یا مثلا اگر زنه بهش میگفت که نمیتونی بچه رو بگیری، من میرم ثابت میکنم که تو آدم بدی هستی و فلان و این حرفا، میگفتش که خب باشه اگر موفق بشی از اینجا بری و بچه رو هم ببری، مثلا پول میدم یه نفر جفتتون رو بکشه. خلاصه حسابی زنش رو ترسونده بود و زنش از ترس جونش با فتوشی مونده بود. موقعی که رابطه جونکو و فتوشی شروع میشه، فتوشی با کادوها و سورپرایزهای مختلف حسابی دل جونکو رو میبره. به هر حال اولین مرد زندگیش بوده دیگه، اولین کسی که جونکو اصلا از قبل دوستش داشته و اولین کسی که باهاش رابطه جنسی داشته. حسابی جونکو رو گولش میزنه. اوایل خب خیلی رابطه قشنگ بود، یواش یواش که میرن جلوتر خیلی ادعای عاشقی میکنه، از اونایی که یعنی من خیلی دوستت دارم. اوایل با زبون نرم، ولی کم کم هر چقدر بیشتر از رابطه میگذره روی واقعی فتوشی واسه جونکو رو میشه. جونکو یه دفتر خاطرات داشت که توی اون درباره کراشای دوران دبیرستانش نوشته بود. مثلا از فلان پسر خوشش اومده و حتی توی اون دفتره کلی در مورد علاقش به فتوشی نوشته بود. فتوشی این دفتر خاطرات رو پیدا کرده بود و هی می‌نشست میخوندش. بابت هر کدوم از اسمای مذکری که توی اون دفتر بود، هر روز از جونکو سوال میکرد. این کیه؟ کی از این خوشت اومد؟ با اینم رابطه جنسی داشتی؟ راستشو بگو. با اینم دوست شدی؟ مرتب جونکو رو می‌نشوند و ازش بازجویی میکرد. جونکو اوایل خب جواب میداد، میگفت که نه چیزی نیست. اوایل همه چیز در حد حرف بود، کم کم تبدیل به بحث شد و یواش یواش فتوشی جونکو رو هم مثل زنش میگرفتش زیر باد مشتلگرد. تا جایی پیش رفتن که فتوشی بعضی وقتا که سیگارش رو میخواست خاموش بکنه روی بدن جونکو خاموشش میکرد. حتی یه بار با ته سیگار خودش چندین بار تلاش کرد، سیگارهای مختلف رو آورد و سوزون روی بدن جونکو و روی بدنش نوشت چاق. یا با این جوهرهای تتو هستن، از اون جوهرهای تتو ریخت توی یه خودکار، جوهر هندی فکر کنم بهشون میگن، با اون خودکاره اسم خودشو روی بدن جونکو، روی سینه جونکو تتو کرد که بهش بفهمونه که مثلا من مالک تو هم. موقعی هم که جونکو مثلا ناراحت میشه و گریه میکرد، اعتراض میکرد، بهش میگفتش که واسه چی ناراحت میشی؟ مگه تو منو دوست نداری؟ وقتی که یه نفر رو دوست داری چه اشکالی داره که یه یادی، یه یادگاری، چیزی از طرف روی بدنت باشه؟ فتوشی توی یه برگه کاغذ یک عالمه جمله‌های توهین‌آمیز نوشت. جونکو رو مجبورش میکرد تلفن رو برداره، به تک تک دوستاش زنگ بزنه، اون جمله‌ها رو بهشون بگه. حالا نه اینکه مثلا گوشی بهش بده جونکو زنگ بزنه به دوستش، مثلا دوستش بگه الو، جونکو بگه خاک تو سرت. نه، مثلا یه موضوعی رو که بینشون مشترک بود رو فتوشی یه کاری میکرد سر اون یه بحثی بشه، جونکو به دوستش توهین کنه. هدفش هم از این کار این بود که جونکو دیگه از یه جای به بعد هیچ دوستی نداشته باشه و همین اتفاق هم افتاد. جونکو انقدر این کار رو انجام داد که دیگه تمام دوستاشو از دست داد و فقط الان دیگه فتوشی واسش مونده بود. موقعی که دیگه جونکو تمام دوستاشو از دست داد و هیچ کس دیگه واسش نمونده بود، فتوشی خیالش راحت شد که دیگه الان کامل میتونه جونکو رو زیر تسلط خودش در بیاره و کنترلش بکنه. واسه همینم جونکو رو برمی‌داره میبره خونه خودش تا با زنش و پسرش چهارتایی با هم دیگه زندگی بکنن. اینکه جونکو و زن فتوشی چه ارتباطی با هم داشتن و واقعا نمیدونم، اینکه با هم خوب بودن با هم بد بودن نمیدونم، ولی توی تایمی که این 4 نفر با هم دیگه زندگی میکردن اینجوری بود که فتوشی گاه و بیگاه حتی شده بود همزمان جفتشون رو کتک میزد، به جفتشون تجاوز میکرد، به جفتشون شوک الکتریکی میداد. تابستون 1984 جونکو دیگه واقعا صبرش لبریز شد. با خواهرش ریکو تماس گرفت و همه چی رو واسش تعریف کرد. بهش گفت من عاشق یه مرد متأهل شدم، واقعا توی این زندگی گیر کردم، دیگه نمیتونم، دیگه نمیکشم، دیگه نمیخوام اینجوری ادامه بدم. از خواهرش درخواست کمک کرد. ریکو هم رفت همه چی رو واسه پدر مادرشون تعریف کرد. با وجود اینکه قبلتر بهتون گفتم اونا چقدر خانواده حساسی بودن، ولی وقتی که دیگه خب
چند وقتی بود که جونکو از خونه رفته بود و اینا دورا دور میدونستن رفته داره با یه مرد زندگی میکنه. وقتی که دیدن که خب دیگه اوضاع به اینجا رسیده، بهش گفتن که یه روز دست همین دوست پسر متأهلتو بگیر بیا خونمون، اصلا هم ببینیمش هم ببینیم میخواد چیکار بکنه، آیا قصد داره زنشو طلاق بده یا نه. جونکو هم به فوتوشی میگه و فوتوشی یه روز بهترین لباسشو میپوشه، کلی تیپ میزنه و دست جونکو رو میگیره و میرن خونه پدر مادر جونکو. تو وهله اول موقعی که میرن اونجا، فوتوشی میشینه کنار پدر جونکو، شروع میکنه باهاش صحبت کردن درباره کسب و کار خانوادگیش، همون تاتامی و فوتان و اینجور چیزا میگه، درباره موفقیت‌های شغلش میگه. درباره شغل فوتوشی همینجا بگم که از بعد اینکه کلا این اتفاق افتاده بود با جونکو آشنا شده بود، درسته اون کارگاهشو داشت، همچنان فوتان دست چندم مینداخت به مردم، ولی فوتوشی کلا توی کلاهبرداری‌های خیلی زیادی شریک میشد، دزدی‌های خیلی زیادی میکرد، نه اینکه مثلا از دیوار مردم بره بالا، ولی کارهای خلاف و غیرقانونی زیادی انجام میداد. بیشترین درآمدش از این راه بود. میشینه کنار پدر جونکو، کلی اولا از پدر جونکو تعریف میکنه، چقدر چاپلوسیشو میکنه. پدر جونکو از فوتوشی بدش نمیاد، همون لحظه اول خیلی ازش بدش نمیاد، ولی مادر جونکو خب خیلی تیزتر و زرنگتر بوده، اصلا فوتوشی به دلش نمیشینه. قشنگ متوجه میشه که اولا خب فوتوشی آدم متأهل، هر کاری هم کنه متأهل، دوما یه آدم زبون بازه، یه آدمیه که واسه منفعتشه که داره اینجوری از پدر جونکو تعریف میکنه، نه اینکه پدر جونکو حالا چیز تعریفی باشه. خلاصه اون شب فوتوشی با تاکاشیگه پدر جونکو حسابی صمیمی شد، حتی موقعی که میخواست بره یه دستخط بهش داد. توی اون دستخط یه متن رو نوشت و امضا کرد، به پدر جونکو قول داد که به زودی زنش رو طلاق میده و با جونکو ازدواج میکنه. اینجوری خیال پدر جونکو رو میشه گفت راحت کرد. ولی خب مادر جونکو همچنان از فوتوشی خوشش نمیومد. موقعی که فوتوشی و جونکو از اونجا رفتن برگشتن خونه، مادر زنگ زد به جونکو و بهش گفتش که من اصلا به این آدم حس خوبی ندارم، این آدم اصلا در حد تو خانواده ای ما نیست. که خب کاملا مادر داشت درست میگفت. جونکو به فوتوشی میگه که آره من مامانم از تو خوشش نیومده، و فوتوشی میگه که نگران نباش راضیش میکنم. یه روز زنگ میزنه به شیزومی مادر جونکو، بهش میگه که من میدونم تو از من خوشت نمیاد، ولی میخوام که یه روز همدیگه رو ببینیم، با هم صحبت کنیم، تو هنوز منو نشناختی، یه فرصت بهم بده تا خودمو بهت ثابت کنم. شیزومی هم خب قبول میکنه، آینده دخترش واسش مهم بوده، به خاطر جونکو این کارو میکنه. فوتوشی آدرس یه جایی رو بهش میده و مادر جونکو میره اونجا، ولی خب فوتوشی بهش گفته بوده که اونجا یه مهمان پذیره، قرار اینا برن توی رستورانش بشینن و صحبت کنن، ولی اونجا مهمان پذیر نبود و در واقع یه دونه از همین لاف هتل‌ها بود. فوتوشی مادر جونکو رو میبره توی اون لاف هتل و اونجا هم مثل خود جونکو به زور به مادرش تجاوز میکنه و از اون موقع به بعد این تجاوزها چندین بار دیگه هم ادامه پیدا میکنه که اینجا یه ابهام کوچولویی هست که شاید آخر پرونده رفع بشه، ولی خب چیزی که تو منابع مختلف ذکر شده رو بهتون میگم. خیلیا میگن که نه، خود مادر جونکو از فوتوشی خوشش اومد، با میل مثلا دو طرفه رفتن این کار انجام دادن. خیلیا میگن که نه، تجاوز بوده و اینکه بعدها هم این تجاوزها ادامه داشته از روی تهدید و همون کاری که فوتوشی با زنای متأهل دیگه میکرد، دیگه ازشون اخاذی میکرد، میگفت مثلا الان که من باهات سکس داشتم، اگر مثلا باز نیای سکس کنی مثلا میرم به شوهرت میگم. بعد این وسط مسطا هم هی خب پول ازشون تلکه میکرد. به هر حال یه دوگانگی اینجا هست. میگم آخر پرونده شاید این رفع بشه، ولی خب این چیزی بود که باید حتما اینجا میگفتم. موقعی که فوتوشی از قراره با مادر جونکو برمیگرده خونه، جونکو رو میکشونه کنار رو بهش میگه که یه چیزی میخوام بهت بگم، شاید ناراحت بشی، ولی مادرت اصلا آدم درستی نیست. مادرت عاشق من شده. مادرت اون روزی که ما رفتیم خونتون منو که دید عاشقم شد، واسه همین رو ترش کرده بود. جونکو میگه که چطور؟ چرا همچین فکری میکنی؟ میگه که من باهاش قرار گذاشتم که بریم با هم صحبت کنیم، ولی توی قرار اول که هیچی، قرار دومی که با هم دیگه گذاشتیم به زور منو برد توی اتاق یک هتل و منو مجبور کرد که باهاش سکس داشته باشم. نمیدونم چجوری میشه که یه خانوم یا آقا رو مجبور بکنه، میشه نه که نشه ها، ولی اینکه یک نفر چطوری بتونه فوتوشی رو مجبور بکنه برای من واقعا جای سوال داره. جونکو اصلا حرفای فوتوشی رو باور نمیکنه، بهش میگه که چرت نگو، مادر من حالا درسته با تو مخالفه ولی یه زن خیلی نجیب و اصیله. فوتوشی هم بهش میگه که نشون به اون نشونی که مامانت روی شکمش یه زخم مادرزادی داره. خب
شکم مادر جونکو رو چجوری دیده دیگه. خب اینجوری مشخص شد، یعنی به جونکو ثابت شد که فتوشی بدن لخت مادر جونکو رو دیده. جونکو هم دیگه به هیچ چی فکر نکرد، به این فکر نکرد که شاید تجاوز بوده، به زور بوده یا هر چی. فقط به این فکر کرد که مادرم به من از پشت خنجر زد و شدیداً از دست مادرش عصبانی شد و رابطه‌ش رو با مادرش قطع کرد. به خاطر اینکه جدای از اینکه فتوشی تونست به جونکو ثابت بکنه، یعنی در واقع یه کاری کنه که جونکو باور کنه که این دوتا با هم دیگه سکس داشتن، از طرفی بهش گفتش که میدونی مامانت درباره تو چی بهم گفت؟ درباره تو گفتش که تو دختر خیلی بدی هستی. با اینکه من میدونم تو دختر خوبی هستی، ولی مامانت ببین چقدر حسوده، واسه اینکه منو به دست بیاره و رابطه منو با تو خراب بکنه بهم گفت دختر من دختر خرابیه، دختر من هر دقیقه با یه مرده، وقتایی که پیش تو نیست میره توی این خونه های فاش خونه ها با مردای مختلف برای پول سکس میکنه. جونکو هم خب اینجوری نبود دیگه، برای همین وقتی که فکر کرد که مادرش همچین حرفایی زده واقعا از دست مادرش ناراحت شد. فوریه 1985 جونکو خیلی حالش بد بود، توی مهد کودک داشت کار میکرد. به خاطر فشارهای عصبی و به خاطر ناراحتیش از دست مادرش و اتفاقا چند روز قبلم یه کتک جانانه از فتوشی خورده بود، حالش بد میشه و توی مهد کودک از حال میره. کارکنای مهد دورش جمع میشن، رئیسش بهش میگه که خب حالت خوب نیست، میتونی بری خونه استراحت کنی. جونکو برمیگرده خونه، تنها بوده، فتوشی خونه نبوده، زن فتوشی هم نبوده خونه، خودش تنها بوده. انقدر فکرش درگیر بوده که تصمیم میگیره که خودکشی کنه، واسه همینم رگ دستشو میزنه. ولی خب نجاتش میدن و میرسوننش به بیمارستان. موقعی که توی بیمارستان چشاشو وا میکنه میبینه که فتوشی بالا سرشه، در حالی که خیلی عصبانیه. فتوشی بهش میگه که خانواده‌ات فهمیدن خودکشی کردی، بهم گفتن که بهت پیغام بدم از ارث محرومت کردن، دیگه دختری به اسم جونکو ندارن، دیگه نمیخوان ببیننت. از اونورم خب 100 تا دیگه هم روش میذاره که آره یادت نره مادرت همچین چیزی بوده، بابات فلان حرفو دربارت زده و خلاصه تا جایی که میتونه حس جونکو رو نسبت به خانواده‌اش خراب میکنه. آخر سرم بهش میگه که دیگه جایی رو نداری بری، همچنان دوباره باید برگردی پیش خودم. موقعی هم که برمیگردن خونه، جونکو موقعی که میرسه حالش خوب نبوده، میخواسته بره دراز بکشه. خب فتوشی هزینه بیمارستان رو داده بوده دیگه. شروع میکنه داد زدن، شروع میکنه فحش دادن به جونکو. میگه که دختری خودخواه، کثافت هرزه بوگندو، تو نمیدونی چقدر واسه من دردسر درست کردی، تو نمیدونی الان چقدر خرج واسه من تراشیدی، تو نمیدونی چقدر الان سربار من شدی. بعدم با همون حالش، در حالی که تازه از بیمارستان بعد از اقدام به خودکشی اومده بوده خونه، میگیرتش زیر باد مشت و لگد. جونکو دیگه زیر مشت و لگدهای فتوشی کلا سر شده بود، صداش در نمیاد. حتی فردای اون روز به اجبار فتوشی یه نامه واسه خانواده‌اش مینویسه، کلی حرف بارشون میکنه و بهشون میگه که اصلا من دیگه نمیخوام شما رو ببینم، به درک که اصلا منو از ارث محروم کردید، من دیگه اصلا خانواده‌ای به اسم شما ندارم، اگرم یه زمانی فتوشی ولم کنه بازم واسم مهم نیست، نهایتش اگه آواره بشم میرم توی فاحشه خونه ها با مردا سکس میکنم، در ازاش پول میگیرم، عکسای لخت خودم هم همونجا میگیرم و واسهتون میفرستم. پدر جونکو بعد از اینکه نامه رو میخونه انقدر عصبانی میشه، فکر کنید خانواده‌ای که انقدر روی آبرو حساس بودن، انقدر پدر حالش بد میشه که نامه رو ریز ریز میکنه و همون موقع داد میزنه، میگه که دیگه هیچ کس حق نداره اسم این دختر رو بیاره، من دیگه دختری به اسم جونکو ندارم. به خاطر گرون فروشی‌ها و کلاهبرداری‌های شرکت فتوشی و از طرفی کارهای خلافی که انجام داده بود، کلی پولشویی انجام داده بود، توی خیلی از خلاف‌هایی که اون موقع توی کیتاکیوشو اتفاق میافتاد فتوشی هم دست داشت، پلیس دیگه کم کم داشت وارد عمل میشد. از طرفی اوضاع توی خونه هم خیلی بدجور شده بود. زن فتوشی واقعا دیگه نمیتونست تحملش بکنه. مرتب همراه با جونکو ازش کتک میخوردن، مرتب به جفتشون تجاوز میکرد. زن فتوشی فرقش با جونکو این بود که وقتی که اذیت بود، وقتی که درد میکشید، داد میزد، مقابله میکرد، التماس میکرد، ولی جونکو خب سه شده بود دیگه، صداش در نمیومد. تا اینکه یه روز فتوشی یه ذره ماینز ورم داره میریزه کف خونه، به جونکو میگه که خم شو، مثلا حیوونا، مثل سگا، ماینز رو از کف خونه لیس بزن. همون موقع زنش خیلی عصبانی میشه. خب خیلی صحنه ناراحت کننده یه دیگه، بچه فتوشی و زنش هم همونجا بوده. زنه رو میکنه سمت فتوشی و میگه دیگه بسه، این کاراتو بس کن، بچت داره این صحنه رو نگاه میکنه، اینقدر این دختر رو تحقیرش نکن. جونکو ولی اصلا انگار واسش مهم نبوده. خود جونکو اعتراض نمیکنه، خم میشه و شروع میکنه به لیست زدن ماینزا. زنه دیگه نمیتونه تحمل بکنه.
یه روز که جونکو و فتوشی خونه نبودن، دست بچه‌شو میگیره و از اونجا میره. بعدم میره درخواست طلاق میده و موفق میشه که ازش طلاق بگیره و بعدم با بچه‌ش میرن توی یه شهر دیگه زندگی میکنن و من از صمیم قلب واقعا واسش خوشحالم که همچین تصمیمی رو گرفت. اصطلاح لون شارک رو قبلا توی ویدیوی کازوکو فوکودا بهتون گفتم. یه سری افراد هستن توی ژاپن که همون نزولخوارای خودمونن. بهشون مثلا میری میگی پول لازم دارم، بهت پول میدن با بهره مثلا کلون. بعد اگر که موفق نشی تو موعدی که تعیین میکنن پولو بهشون برگردونی، اینجوری نیست که برن مأمور برات بیارن، بیان فلانت کنن، میان تو خواب شبونه سرتو میبرن. خیلی آدمای خطرناکین. الان این لون شارکا، این نزولخورا، همه دنبال فتوشی بودن. فتوشی با کلاهبرداریایی که کرده بود، با این پولای سودی که گرفته بود و کلهم، یه چیزی هولوش $1,000,000 تا حالا تونسته بود به دست بیاره. الان دیگه پلیس داشت دنبالش میگشت. حتی همون لون شارکایی که میان تو خواب سرتو میبرن هم نتونسته بودن فتوشی رو پیداش کنن، چون که فتوشی و جونکو فرار کرده بودن. سال 1991 پلیس بالاخره حکم دستگیری فتوشی ماتسوناگا رو میگیره و میرن در شرکتش که دستگیرش کنن، ولی خب اونجا نبوده دیگه، فرار کرده بوده، همراه با جونکو از اونجا رفته بوده. و از همون موقع به بعد بود که هم فتوشی هم جونکو میرن جزو لیست تحت تعقیب ترین افراد ژاپن. خیلی حرستون نگیره، با خودتون فکر نکنید که وای فتوشی و جونکو $1,000,000 الان گوشن تو جیبشون و الان میرن بهترین جا زندگی میکنن. نه، به خاطر کلاهبرداریایی که کرده بود و به خاطر اینکه شاکیاش به خاطر قضیه پول دنبالش بودن، تمام حسابهای فتوشی رو بستن. یعنی دیگه یک قرون هم دیگه واسش نمونده بود. توی تایمی هم که با جونکو فراری بودن و مرتب از این شهر به اون شهر میرفتن، متوجه شدن که جونکو ناخواسته باردار شده. جونکو از فتوشی باردار شده بود، ولی فتوشی بابت این هم جونکو رو مقصر میدونست. مرتب بهش فحش میداد و کتکش میزد و میگفت که واسه هم دردسر درست کردی با این بچه‌ای که الان توی شکمته. هیچ پولی تو بساط نداشتن، از اونورم خب جونکو باردار بود. فتوشی میبایست هر چه سریعتر یه پولی به دست می آورد، از اونجایی که خب آدمی نبود که بخواد بره مثل آدم کار بکنه پول در بیاره و معمولا همیشه واسه پول در آوردن باید زیرابی میرفت. یهو یاد یکی از دوستای دوران دبیرستانش به اسم شوکو افتاد. شوکو توی ایشیکاوا زندگی میکرد. متأهل بود، بچه داشت، زندگیش هم واقعا خوب بود. زمانی که دبیرستان میرفتن با فتوشی دوست بود، یعنی دوست دختر دوست پسر بودن. حتی تو همون دوران یکی از همون دخترایی بود که فتوشی باهاش حتی سکس هم کرده بود. فتوشی و جونکو رفتن ایشیکاوا، شوکو رو پیداش کردن. خب شوکو یه تایمی رو قبلا با فتوشی بوده دیگه، یعنی مثلا موقعی که الان بعد از چند سال دیدش با خوشرویی ازش استقبال کرد. فتوشی بهش گفت که جونکو خواهرمه. گفت که آره خواهرم بارداره، من ورشکست شدم، الان به کمک احتیاج دارم، اگه میشه یه چند روزی ما مهمونت باشیم و اینا. خب شوکو متأهل بود، نمیتونست فتوشی و جونکو رو توی خونه خودش نگه داره. از اونجایی هم که خب هم اینکه متأهل بود، هم اینکه خب شوهرش پولدار بود، خودش هم وضع مالیش خوب بود، میره یه خونه واسه فتوشی و جونکو اجاره میکنه که جونکو توی مدت بارداریش اونجا بمونه، به خاطر اینکه شکمش خیلی اومده بود جلو و هر لحظه ممکن بود زایمان بکنه. جونکو و فتوشی بعضی وقتا میرفتن خونه شوکو، اونجا رو تمیز میکردن یا از بچه‌هاش نگهداری میکردن. خیلی هم با بچه‌های شوکو ارتباطشون خوب بود، واسه همینم شوکو کم کم به جفتشون اعتماد کرد. فتوشی هم خب فرصت طلب بود دیگه، فرصت رو غنیمت دونست. وقتی که فهمید شوکو حسابی باشون خوبه، حسابی بهشون اعتماد کرده، رفت بهش گفت که جونکو به زودی قرار زایمان بکنه، من یکم پول احتیاج دارم، میتونی پول زایمان جونکو رو بهم بدی؟ که شوکو هم معادل آمریکایی $15,000 پول بهش قرض میده. و از بعد اون ماجرا هم بود که خب فتوشی کلی تشکر میکنه، کلی ابراز علاقه و رابطه عاشقونه‌شون شروع میشه، در حالی که شوکو خبر نداشت که این زنی که الان بارداره در واقع از فتوشی بارداره، در واقع خواهرش نیست، در واقع دوست دخترشه. هیچ کدوم از اینا رو نمیدونست. خب جونکو هم که 100 سال نمیرفت بگه، به خاطر اینکه اگه میرفت میگفت خب هم فتوشی خجالتش در میومد، هم دیگه شوکو حمایتشون نمیکرد. آپریل 1993 بالاخره فتوشی از شوکو خواستگاری میکنه. شوکو هم با کمال میل قبول میکنه، قرار میشه که از شوهرش طلاق بگیره، بچه‌هاشو ورداره و با فتوشی زندگی بکنه. ولی فقط چند ماه بعد 19 اکتبر 1993 بود که یکی از بچه‌های شوکو که یه دختر کوچولو بود، به دلایل کاملا نامعلوم یه ضربه به سرش وارد میشه و قبل از اینکه بتونن برسوننش بیمارستان و نجاتش بدن از دنیا میره. اون لحظه‌ای که این اتفاق افتاده بوده، فتوشی و جونکو با اون بچه‌ها توی خونه تنها بودن.
شوکو نمیدونسته که چه اتفاقی واسه بچهش افتاده. فتوشی بهش میگه که شوکو بچت خیلی شیطون بود، از صندلی رفت بالا، بعد با مخ افتاد روی زمین، به خاطر همینم سرش ضرب دید و بعدم از دنیا رفت. شوکو حرف فتوشی رو قبول کرد. حالا یا خیلی عاشقش شده بوده یا خیلی ساده بوده یا فتوشی خوب بلد بود متقاعدش بکنه. از همون موقع به بعدم بود که فتوشی روی واقعی خودش رو واسه شوکو رو کرد. همونطور که زن خودش رو قبلا میزد، همونطور که جونکو رو میزد، شوکو رو هم میگرفت به باد مشتلگد. تا اینکه مارچ 1994 جسد شوکو رو توی رودخونه پیدا میکنن. موقعی که پلیس میاد اونجا جسد رو خب از آب میگیرن، بعدم کالبد شکافی و اینا، همه با اطمینان اعلام میکنن که مرگ شوکو کاملا تصادفی بوده. حالا میتونسته خودکشی باشه، یعنی میگفتن که کسی شوکو رو نکشته، به خاطر اینکه خیلی از افراد محلی اون روز دیده بودن که شوکو کنار رودخونه قدم میزده. حتی خیلی ها میگفتن که یکم هم رفته بوده جلو، مثلا میدیدن که پاهای شوکو توی آبه و خب احتمالش خیلی زیاده که خودکشی کرده باشه. یعنی لزوما اینجور نیست که بگیم فتوشی کشتتش، احتمالش خیلی زیاده که خودکشی کرده باشه، ولی مهم اینه که کی باعث خودکشیش شده بوده. پدر شوکو اصلا قبول نمی‌کرد که این اتفاق فقط یه حادثه بوده. از طرفی نمیتونست هم قبول بکنه که خودکشیه. گفت که من قبل از اینکه شوکو از دنیا بره، یه چند روز قبل از اینکه از دنیا بره، 13 میلیون ین بهش قرض داده بودم، در صورتی که الان فقط 3000 ین توی حسابشه. تکلیف این پولا چیه؟ این پولا رو کی برده؟ اصلا از کجا معلوم؟ شاید به خاطر همین پولا دختر منو کشتن، ولی خب هیچ کس پیگیری نکرد و در نهایت علت مرگ شوکو همون خفگی توی آب بر اثر سانحه اعلام شد. اون خونه‌ای که شوکو واسه جونکو و فتوشی اجاره کرده بود در واقع متعلق به آقایی به اسم کومیو تورایا بود. کومیو تورایا یه بنگاه معاملاتی املاک داشت، وضع مالیش هم خیلی خوب بود. از بعد اینکه خب دیگه شوکو از صحنه خارج شده بود، فتوشی رفته بود توی نخل کومیو، میرفت در بنگاهش مینشست اونجا باش صحبت میکرد. یواش یواش ارتباطشون با هم دیگه شروع شد. کومیو تازگی از همسرش جدا شده بود و یه دختر 10 ساله داشت که خب اسم اون دختر هیچ جا ذکر نشده، ولی خب من توی یکی دوتا منبع دیدم که اسم مستعار واسش گذاشته بودن. یه جا بهش گفته بودن کیومی، یه جا بهش گفته بودن تورانی، ولی خب از اونجایی که اسم این آقا کومی و تورایاه میدونم خیلی گیج کننده میشه. بعد یه جا توی ویدیویی توی کانال دایر تریپ دیدم که بهش گفته بود میکا. به نظرم میکا اسم خوبیه، هم خوشگله هم این که تو ذهن من میمونه حداقل. خلاصه ما هم به این دختر خانم از این بعد میگیم میکا. فتوشی کم کم انقدر با کومیو رفیق شد که دیگه پاشون به خونه های هم دیگه باز شد. خب الان میشه گفت فتوشی مستأجر کومیو به حساب میومد. گاه و بیگاه میرفت خونش. حتی انقدر کومیو بهش اعتماد کرده بود که بعضی وقتا که میرفت سفر کاری یا مثلا میرفت یه جایی، دخترش میکا رو میبرد خونه جونکو و فتوشی میذاشت. اونا هم خیلی خوب از میکا نگهداری میکردن، ارتباط خیلی خوبی با میکا داشتن. یواش یواش فتوشی انقدر با کومیو صمیمی شد که میشستن دوتایی با هم دیگه مشروب میخوردن. انقدر کومیو مشروب میخورد، انقدر زیاده روی میکرد که حسابی مست میشد. ولی فتوشی حواسش بود چقدر بخوره که خودش در عین حال که کومیو مسته کاملا هوشیار باشه. تا اینکه یه بار کومیو تا خرخره مست کرده بود، انقدر مست و پاتیل بود که اصلا همجوری افتاده بود، نمیتونست از جاش تکون بخوره. فتوشی بهش گفت که کومیو، من تو خب خیلی با هم دیگه الان رفیقیم، شده تا حالا از یه راه غیرقانونی پول در بیاری؟ به خاطر اینکه خود فتوشی بهش گفت که آره من چند بار تا حالا کار غیرقانونی کردم، چند بار تا حالا مثلا با پولشویی و اینجور چیزا یه پولایی به جیب زدم. به کومیو گفت هم تا حالا این کارا کردی؟ من میدونی که رفیقتم، راز نگهدارتم. کومیو هم تو همون حالت مستی واسش تعریف میکنه که آره زیر میزی خیلی کار انجام داده، از جایی که خب بنگاه معاملاتی داشته، توی اون بنگاه معامله های غیرقانونی انجام داده و خلاصه تو خیلی از خلافا شریک بوده. حتی میگه که تا الان چه میزان پول تونسته از این راه خلاف به دست بیاره. تو همون حالت مستی هم فتوشی مجبورش میکنه که تمام اینا رو بنویسه و امضا بکنه. وقتی که حرفاشون تموم میشه، کومیو از شدت مستی از هوش میره. موقعی که به هوش میاد، فتوشی میره بالا سرش و اون کاغذ دستنویس رو بهش نشون میده. بهش میگه که تو این دستنویس رو به من دادی و امضا کردی. یه مدرک تقریبا میشه گفت معتبر بوده. کومیو با جزئیات
تو همون حالت مستی نوشته بوده که از کیا چقدر کلاهبرداری کرده. و از همون موقع به بعد بود که فتوشی با همون متن دستنویس زندگی کومیو و دخترش رو جهنم کرد. میدونم ممکنه که خیلی براتون عجیب باشه، ولی از اون موقع به بعد کومیو و دخترش زندانی‌های فتوشی شدن. حقیقتا این پرونده از اون پرونده هایی که موقعی که اتفاق افتاد بعدش اطلاعات به راحتی درس پیدا نکرد. تمام این چیزایی که من دارم بهتون میگم با بدبختی با گوگل ترنسلیت از ژاپنی به انگلیسی ترجمه شده. دروغ چرا؟ ویدیوهایی که توی یوتیوب ازش هست هم ویدیوهای خوبی هن. بعضی از بچه‌هایی که مثلا به انگلیسی و ژاپنی برداشت مسلط بودن، مثلا همون کانال دایر تریپ، ترجمه کردن، خیلی از چیزا رو گفتن، اما خیلی از جزئیات ریز ماجرا رو من با گوگل ترنسلیت از ژاپنی ترجمه کردم. برای همین خیلی جاها شاید خیلی چیزا رو ما متوجه نشیم، شاید خیلی چیزا برامون قابل هضم نباشه، ولی به هر حال این اتفاقی بود که داشت میافتاد. کومیو و دخترش توی خونه خودشون تبدیل شده بودن به زندانیای فتوشی. فتوشی با همون نامه تهدیدشون میکرد، بهش میگفت که باید زنگ بزنی به اسم قرض ازشون پول بگیری و بدی به من. خب کومیو دوست و رفیق زیاد داشت دیگه. یه چند باری به دوستاش زنگ زد، از این یه مقدار پول گرفت، از اون یه مقدار پول گرفت، تا اینکه دست آخر تونست 14 میلیون ین ژاپن از دوستاش پول قرض بگیره. از اینجا به بعد جزئیات قراره بی نهایت دردناک باشه، بی نهایت آزاردهنده. خیلی ها روی حیوان آزاری واقعا حساسن، تحمل شنیدن حیوان آزاری رو ندارم، ولی به نظر من جزئیاتی که الان قراره گفته بشه دست کمی از حیوان آزاری نداره. برای همینم خودتون آماده کنید. اوضاع توی اون خونه خیلی وحشتناک بود. شنیدن جزئیاتش واقعا قلب هر آدمی رو به درد میاره. یعنی واقعا اگه اینا رو بشنوی و ناراحت نشی، به نظر من باید یه کوچولو به خودت شک بکنی. به جز این که اون 2 نفر کومیو و دخترش توی اون خونه زندانی بودن، تصور کنید یه دختر بچه 10 ساله با پدرش که پدرش هم یه مرد جوون 33-4 ساله بود. اینا توی اون خونه زندانی های فتوشی و جونکو بودن. همینجا بگم که جونکو توی اون لحظه که این اتفاق داشت میافتاد بچه دومش رو باردار بود. نمیگم که جلوی فتوشی رو میگرفت، نمیگم که خودش با میل خودش، با رغبت خودش توی اون کارهایی که فتوشی با این پدر و دختر انجام میداد دخیل بود، ولی به هر حال جونکو هم دست داشت. فتوشی به جز کتک‌هایی که به کومیو و دخترش میزد، بعضی وقتا مجبورشون میکرد که همدیگه رو بزنن. مثلا به دختره میگفت که برو باباتو گاز بگیر. دختره میگفت مثلا من بابامو گاز نمیگیرم. میگفتش که اگه باباتو گاز نگیری من مثلا با برق بهت شوک میدم. اون دخترم خب از ترسش، به خاطر اینکه درد نکشه، بل اجبار این کارو انجام میداد. یا حتی بعضی وقتا برعکس به کومیو میگفت که برو دخترتو مثلا گاز بگیر، ولی معمولا کومیو حاضر میشد که اون کتکا رو تحمل کنه ولی آسیبی به دخترش نرسونه. بهشون گرسنگی میداد، مجبورشون میکرد که به جای اینکه توی اتاق بخوابن، توی خونه بخوابن، برن توی حموم، روی روزنامه‌هایی که کف حموم پهن شده بود اونجا بخوابن، توی اون حموم به اون سردی. بعضی وقتا مثلا کومیو و دخترش توی حموم خوابیده بودن، یهو میرفت دوش حموم رو ور میداشت، آب سرد رو باز میکرد، میگرفت روی جفتشون. بعضی وقتا این کار رو تو زمستون انجام میداد. بعضی وقتا بین پدر و دختر دعوا را مینداخت. مثلا میرفت پشت سر میکا به پدرش میگفت، پشت سر پدر به میکا میگفت. بینشون دعوای خیلی بدی را مینداخت، جوری که بعضی وقتا خودجوش با همدیگه دعوا میکردن، خودجوش همدیگه رو میزدن. انقدر هم که توسط این آدم ذهنشون مثلا تحلیل رفته بود، انقدر که شستشوی مغز شده بودن، به این فکر نمی‌کردن که این آدم داره از عمد این کارا رو میکنه، داره بین ما رو خراب میکنه. دیگه کلا داشتن کم کم سلامت روح و روانشون رو از دست میدادن و نمیتونستن بفهمن چی واقعیته چی واقعیت نیست. بعضی وقتا که پدر و دختر حسابی گرسنه میشدن، فتوشی مجبورشون میکرد که ادرار و مدفوع خودشون بخورن. میدونم خیلی وحشتناکه، میدونم ممکنه که حتی باورتون نشه، یه کار دیگه رو هم مجبورشون میکرد انجام بدن که واقعا دوست ندارم بگم. فقط در این حد بگم که مجبورشون میکرد که پدر با دخترش، دختر 10-11 سالش، مجبورشون میکرد که با هم دیگه یه سری اعمال جنسی رو انجام بدن. ژانویه 1996 دیگه بدن کومیو زیر شکنجه ها حسابی ضعیف شده بود.
به خاطر اینکه خب میگم میکا بعضی وقتا مجبور میشد به خاطر اینکه درد نکشه پدرشو بزنه، ولی کومیو حاضر میشد دردا و شکنجه ها رو تحمل کنه ولی به دخترش آسیبی نزنه. برای همین بیشترین کتک‌ها رو کومیو میخورد، بیشترین شوک‌های الکتریکی به کومیو وارد میشد. انقدر دیگه بدنش ضعیف شده بود که توی جا افتاده بود، مریضی پوستی گرفته بود، پوسته های بدنش همطور از بدنش جدا شده بود، ریخته بود دور و برش. فتوشی مجبورش کرد که پوسته هایی که از بدن خودش ریخته رو برداره بخوره. بالاخره بعد از 2 سال اسارت و شکنجه، کومیو تورایای 34 ساله دیگه نتونست تحمل بکنه و از دنیا رفت. موقعی که فتوشی رسید بالای سرش و متوجه شد که کومیو مرده، اولش فکر کرد که داره فیلم بازی میکنه، یعنی انگار کور بود، نمیدید که این مرد دیگه حتی توان تکون خوردن هم نداره. برای همین شوکر برقیشو میاره میزنه به بدن کومیو تا مطمئن بشه که کومیو فوت کرده. وقتی که برقو میزنه میبینه که نه، کومیو هیچ عکس العملی نشون نمیده، اون موقع است که متوجه میشه که نه، کومیو واقعا مرده. میکا میزنه زیر گریه از اینکه میبینه پدرش از دنیا رفته. خب خیلی ناراحت بوده. فتوشی هم بهش میگه که ببین، همین دیروز پریروز تو باباتو گاز گرفتی. بماند که خود فتوشی مجبورش کرده بود که باباشو گاز بگیره. اگر یه زمانی پلیس جسد باباتو پیدا بکنه، جسدشو میبرن کالبد شکافی، میدونی که میتونن پیدا بکنن که کی کشتتش. تو گازش گرفتی، تو باعث مرگ پدرت شدی. رد دندونت رو میتونن پیدا بکنن، بعدم بیان خودتو ببرن، بعدم اعدامت کنن. پس اگه میخوای گیر نیفتی، دختر خوبی باش، توی از بین بردن جسد بابات توی تمیزکاری اینجا کمک کن. در ازاش من و خاله جونکو هم بهت کمک میکنیم. همونطور که گفتم جونکو اون موقع سر بچه دومش باردار بود. یه چیزی اولوش 8 ماه خورده ایش بود. با همون شکم بزرگ تو همون حالت بارداری با میکای 10-11 ساله با هم دیگه جسد کومیو رو مسله میکنن. بعد واسه اینکه جسدش رو کوچیک‌تر بکنن، تیکه هاشو میریختن توی یه مخلوط کن که کوچیک‌تر بشه. خیلی از تیکه ها رو ریختن توی توالت، سیفون رو کشیدن، ولی خب استخونا و سر و خیلی از جاها رو نمیتونستن اینجوری از بین ببرن. به خاطر همینم مجبور شدن یه فکری به حال قسمت‌های بزرگتر کنن. ولی خب جونکو همون روز موقعی که داشت این کار رو انجام میداد حالش بد شد. بردنش بیمارستان و باعث شد که زایمان زودرس کنه. به هر حال با شکم حامله نشسته بود، داشت جسد تیکه تیکه میکرد. بعد از اینکه جونکو از بیمارستان برمیگرده خونه، میبینه که خونه کاملا تمیز شده. از فتوشی میپرسه که چی شد، چی کار کردی؟ فتوشی میگه که هیچی دیگه، میکا اون قسمت‌های بزرگتر رو برد و ریخت توی دریا. دیگه از شر جسدش خلاص شدیم. کومیو قبل از اینکه از دنیا بره تو همون حالت ضعفش که دیگه حتی نمیتونسته صحبت بکنه، رو میکنه سمت جونکو و بهش میگه که امیدوارم بچه‌ت صحیح و سالم به دنیا بیاد. فتوشی خیلی زود تومه بعدیشو پیدا کرد. یه خانمی به اسم تاکاکو که لازم نیست فکر کنم بگم که این خانم هم مثل بقیه خانوما یه خانم متأهل با 3 بچه بود. خیلی زود فتوشی گفتن نداره که چجوری اون خانمو گولش میزنه و یه کاری میکنه که تاکاکو عاشقش میشه. انقدری تاکاکو بدجور عاشق فتوشی میشه که خیلی زود از شوهرش طلاق میگیره و دسته 3 بچه‌هاشو میگیره و میره که با فتوشی زندگی بکنه. ولی خب ما میدونیم که قراره چه اتفاقی توی اون خونه واسه تاکاکو و بچه‌هاش بیفته. فتوشی مرتب از تاکاکو اخاذی میکرد، پول میگرفت، بهش میگفت که زنگ بزن به یه بهونه از شوهرت پول بگیر یا از فک فامیلات پول بگیر. اگر مثلا تاکاکو میگفت که نه این کار نمیکنم یا نمیتونم، تهدیدش میکرد که آره بچه‌هاتو زندونی میکنم یا بچه‌هاتو میکشم، یه کاری میکنم نتونی دیگه ببینیشون. به خاطر همینم خب تاکاکو برفش گوش میداد تا جایی که میتونه سعی میکرد واسش پول جور کنه. خلاصه در آخر موفق شد که یه چیز اولوش 18 میلیون ین از تاکاکو تیغ بزنه. یه چند وقت بعدم یکی از بچه‌های تاکاکو که اونم اتفاقا دختر بود، دقیقا مثل شوکو، اونم بنا به دلایل کاملا نامعلوم از دنیا میره. تاکاکو انقدر حالش بد بود، انقدر که از فتوشی کتک میخورد و از طرفی غم از دست دادن بچه‌ش هم واقعا اذیتش میکرد که بعد از چند وقت دیگه تحمل نمیکنه و از بالکن خونه فتوشی خودش رو پرت میکنه پایین. زنده میمونه ولی خب دست و پاش میشکنه. اصلا کلا ضربه‌ای که بهش وارد میشه خیلی سنگین بوده، جوری که دیگه کاملا فلج میشه. از بعد اون اتفاقم میبرنش توی یه آسایشگاه روانی بستریش میکنن و 2 بچه‌هاش هم خب
برمیگردن پیش پدرشون. جونکو وقتی که وضعیت تاکاکو رو میبینه خیلی فکر میکنه، به این فکر میکنه که اون بلا سر شوکو اومد، الانم سر تاکاکو اومد، نکنه یه روزی این بلا سر منم بیاد، نکنه منم نتونم تا آخر عمرم از دست فتوشی خلاص بشم. واسه همینم تصمیم میگیره که فرار کنه. یه روز که فتوشی خونه نبود فرار میکنه و میره به منطقه لین. حتی اونجا میره توی یه مهمون پذیر کار پیدا میکنه و مشغول به کار میشه. آخر هفته ها هم زنگ میزد به خونه مادر پدرش، باشون صحبت میکرد و خب اونا میدونستن قضیه رو، بهشون خبر میداد که آره مثلا حالم خوبه، هنوز زندم، هنوز فتوشی نتونسته پیدا بکنه. وقتی فتوشی متوجه شد که جونکو از خونه فرار کرده خیلی عصبانی شد. زنگ زد به خونه پدر مادرش و بهشون گفت که جونکو چند ساله که معتاد قمار شده، تمام زندگی منو به خاطر قمارش باخت، همین الانم از خونه فرار کرده، من کلی پول توی خونه داشتم، همه رو از خونه برده. به جز اون یه کار دیگه هم کرده که واقعا حتی روم نمیشه دربارش صحبت بکنم. پدر و مادر جونکو خیلی تعجب میکنن، میدونستن دخترشون فرار کرده ولی خب نمیدونستن الان فتوشی درباره چی میخواد صحبت بکنه. کلی بهش اصرار کردن که خب بگو. فتوشی هم میگه که نه من نمیخوام آبروی جونکو رو ببرم. تا اینکه بعد از اینکه پدر و مادر کلی اصرار میکنن میگه که موقعی که من خونه نبودم به جز اینکه کل وسیله‌های خونه‌مو فروخته، به جز اینکه کل پولای منو دزدیده، یه آقایی که ما خونه رو ازش اجاره کرده بودیم به اسم کومیو تورایا رو کشونده خونه، پولای اون مرد رو هم دزدیده و بعدم اون مرد رو کشته، بعدم تیکه تیکش کرده، بعدم تیکه های جسدش رو از بین برده. پدر و مادر جونکو اصلا باورشون نمیشد که دخترشون همچین کاری کرده، با اینکه این اتفاق افتاده بود، با اینکه جونکو هم خب همدست بود توی این قتل شریک بود، ولی اینکه جونکو چطوری تعریفش کرد، همه چی رو انداخت کردن جونکو، پدر و مادر واقعا شوکه شده بودن. اما از اونجایی که خب واقعا فتوشی تا الان خیلی راحت تونسته بود این خانواده رو گول بزنه، هر بار با دو به همزنیاش کلی اختلاف بین اینا انداخته بود، این بار هم موفق شد یه کاری کنه که اونا حرفشو باور بکنن. موقعی که داشتن جسد کومیو رو مسلمی کردن، فتوشی از ثانیه به ثانیه اون اتفاق عکس گرفت. خودش دستشو هم به جسد کومیو نزد. از جونکو و میکا در حال مسله کردن جسد کومیو عکس گرفته بود. چی شد که پدر و مادر جونکو حرفای فتوشی رو درباره جونکو باور کردن؟ روزی که فتوشی رفت بهشون بگه که آره جونکو همچین کاری کرده، آدم کشته، تیکه تیکه کرده، خب اونا اولش باور نمی‌کردن تا اینکه فتوشی عکس‌ها رو بهشون نشون میده. همونجا بود که دیگه باور میکنن. حالا شاید اون لحظه مثلا ماهایی که خیلی خیلی زرنگیم بگیم که خب اگر جونکو تنهایی این کار رو کرده پس کی ازش عکس گرفته، ولی خب به هر حال اونا دخترشون رو با شکم حامله دیدن که روی جسد یه مرد خم شده و داره با چاقو تیکه پارش میکنه. همین دیدن همین واسهشون کافی بوده. پدر و مادر خیلی میترسن از آبروشون. به فتوشی میگن که لطفاً دختر ما رو لو نده. فتوشی میگه که باشه، یه جوری سعی کنید برش گردونید که حداقل پیش خودمون باشه، خیالمون راحت باشه که لو نمیره. منم قول میدم که ازش مواظبت بکنم. پدر و مادر جونکو هم میگن که باشه، ما گولش میزنیم و یه جوری برش میگردونیم. تا اینکه یه بار که جونکو زنگ زده بوده خونه که به پدر مادرش اطلاع بده حالش خوبه، مامان باباش بهش میگن که راستی خبر داری که فتوشی مرده؟ جونکو واقعا از شنیدن این خبر شوکه میشه، ولی خانواده‌اش میتونن متقاعدش بکنن که واقعا این اتفاق افتاده و فتوشی از دنیا رفته. بهش میگن که دیگه میتونی راحت برگردی. جونکو خیالش راحت میشه و برمیگرده خونش، همون خونه‌ای که با فتوشی اونجا زندگی میکرده. میدونم برای همتون سواله که الان میکا کجاست. میکا با فتوشی بود. فتوشی الان رفته بود یه جای دیگه، حالا قایم شده بود. میکا رو هم با خودش برده بود. جونکو برمیگرده توی همون خونه، میبینه که واسه فتوشی مراسم گرفتن. میبینه که خانواده‌اش اونجان، عکس فتوشی رو گذاشتن، یه نام همونجاست. میره نامه رو میخونه، ظاهرا یه نامه خودکشی بوده که فتوشی نوشته بوده منو ببخش از اینکه تو رو تحت فشار گذاشتم، از اینکه اذیتت کردم، تو باید مسئولیت این کاری که کردی رو بپذیری، من دیگه نتونستم تحمل بکنم و به خاطر بار گناهی که تو گردن من انداختی خودکشی کردم، امیدوارم که توی اون دنیا هم دیگه رو ببینیم. جونکو بعد از اینکه نامه رو میخونه، همونجور که نامه تو دستش بوده، اولش میزنه زیر گریه، ولی بعد یهو میزنه زیر خنده. یهو واقعا خوشحال میشه از اینکه احساس میکنه دیگه آزاد شده. همون موقع که داشته میخندیده و خوشحال بوده، توی آشپزخونه وایساده بوده. این عکس و نامه توی آشپزخونه بوده. یهو در یکی از کابینت‌های آشپزخونه باز میشه،
یه صدای آشنا میگه که من هنوز نمردم. بعد فتوشی از توی کابینت میاد بیرون. جونکو با دیدنش سورپرایز میشه. فتوشی خوب میدونست که خانواده جونکو واسه اینکه آبروشون به خطر نیفته حاضرن هر کاری بکنن. برای همینم بهشون میگه که من جونکو رو با خودم میبرم. یه جایی میبرمش که دست هیچ کس بهش نرسه، از طرفی به پلیس هم لوش نمیدم. ولی در ازای اینکه میخوام دخترتون رو نگه دارم، در ازای اینکه میخوام قایمش کنم، به هر حال هزینه داره دیگه، باید یه کارایی انجام بدم، باید یه جایی رو جور بکنم. خورد خورد هی ازشون پول میگرفت، هی ازشون نخواسته میکرد. هر بارم که میگفتن خب بهت هفته پیش پول دادیم، یهو تهدید میکرد، میگفتش که باشه پس میرم پیش پلیس دخترتون رو لو میدم. خانواده جونکو هم به هر دری میزدن، میرفتن پول قرض میکردن از همون لون شارکا، از همون نزول خورا، کلی پول قرض کردن. وضع مالیشون هم خوب بود دیگه، کلی ملک و املاک داشتن، هر چی داشتن و نداشتن فروختن. در آخر یه چیزی هولوش 43 میلیون ین به فتوشی دادن در ازای اینکه خب دخترشون رو ببره یه جایی و هیچکس نفهمه که جونکو چیکار کرده. شوهر ریکو، خواهر جونکو، افسر پلیس بود. فتوشی خیلی از این موضوع استرس داشت. اولا با خودش میگفت که نکنه این آدم دست منو بخونه، نکنه من توسط این آدم گیر بیفتم. از یه طرف با خودش میگفت من زار و زندگی اینا رو ازشون گرفتم، اینم دامادشونه دیگه، نکنه بعدا مدعی بشه، نکنه بخواد بیاد سمتم بگه که آره به منم پول بده، یا مثلا چیزایی که درباره من و جونکو میدونه رو بخواد بره بگه. خلاصه احساس خطر کرده بود. واسه همینم طبق متد همیشگیش از در دوستی با کازویا همسر ریکو وارد میشه. اولش میبرتش یه چند باری بیرون، با هم دیگه یکم میگن، میخندن، جوک تعریف میکنن، خودشو یه آدم خیلی خوب نشون میده. درسته که کازویا افسر پلیس بود، ولی خب فتوشی هم خوب بلد بود که چجوری نقش بازی بکنه. همونجوری که تونست کومیو رو گول بزنه، کازویا رو هم مینشون، واسش مشروب میریخت، با هم مشروب میخوردن، میگفتن، میخندیدن. نمیتونست حرفی از کازویا بکشه که بعدها علیهش استفاده کنه و ازش اخاذی کنه. کلا برنامه‌اش الان این نبود. در واقع فتوشی یه کار دیگه‌ای می‌خواست انجام بده، یه نقشه دیگه‌ای داشت. یه بار که حسابی کازویا مست بود، نشست کنارش و بهش گفت که تو الان دیگه مثل داداش من میمونی. حقیقتا عذاب وجدان دارم، یه چیزایی رو باید بهت بگم که میدونم هیچ کس تا حالا بهت نگفته. من و زنت ریکو موقعی که ریکو 14 سالش بود با هم دوست شدیم. من اولین کسی بودم که باش رابطه جنسی داشتم. بعدها منو به خاطر یه مرد دیگه ول کرد. بعدم تو 22 سالگی با یه مرد سمبالای متأهل دوست میشه، از اون مرده باردار میشه، بعدم مجبور میشه بچه‌شو سقط بکنه. اوضاع ریکو کلا خیلی خرابه. از زمان مدرسه تا به الان من با 1000 نفر دیدمش. شاید باورت نشه، همین الانم که زن توه، حداقل خبر دارم که با چند تا مرد دیگه هم دوسته. همونطور که اوایل ویدیو بهتون گفتم، ریکو بچه کوچیک‌تر بود دیگه، یه مقدار نسبت به جونکو سرکش‌تر بود، ولی تمام این حرفایی که فتوشی زده بود دروغ بود، هیچ کدومش حقیقت نداشت. ولی خب فتوشی میدونست که کجا و کی و چجوری یه حرفی رو بزنه تا طرفش رو تحت تاثیر قرار بده. انقدر کازویا عصبانی شد از شنیدن این حرفا که بعد از اینکه برگشت خونه یه دعوای خیلی شدیدی با ریکو و پدر مادرش کرد. بهشون گفت که شما دروغگویید، شما تمام این مدت این مسائل رو از من مخفی کردید. انقدر دعواشون شدید شد که دست آخر حتی به کتککاری هم کشید. فتوشی همون بلایی رو که سر شیزومی مادر خانواده آورده بود سر ریکو هم آورد. ریکو بهش زنگ زد، گفت چرا این کارو کردی؟ چرا اعتماد شوهرم نسبت به من خراب کردی؟ خلاصه کلی پشت تلفن با هم دیگه کلکل میکنن و آخر سر فتوشی بهش میگه که اصلا بیا حضوری درباره‌اش صحبت بکنیم. ریکو هم میره که حضوری صحبت کنن، ولی فتوشی دقیقاً مثل کاری که با جونکو و شوزومی کرد به ریکو هم تجاوز میکنه و از بعد تجاوز دیگه تهدید کردنای ریکو هم شروع میشه. به همین بهونه ریکو رو تهدید میکرده و از اونم اخاذی میکرده. ریکو قایمکی میرفته، یه بار از مامانش یه بار از باباش پول میگرفته، به فتوشی میداده، فقط و فقط به خاطر اینکه دهنشو ببنده تا بیشتر از این به زندگیشون گند نزنه. فتوشی قشنگ داشت کل خانواده رو زجر میداد، زندگیشون رو جهنم کرده بود. دیگه کار به جای رسید که علنی جلوی کل اعضای خانواده گفتش که من هر موقع پول بخوام شما باید بهم بدید. اگر بهم پول ندید، اولا میرم همه جا میگم که جونکو چی کار کرده، اون مردو کاملا بیگناه کشته، بعدم جسدشو تنهایی تیکه تیکه کرده. دوما میرم همه جا میگم که ریکو چه آدم خرابیه، چه آدم هرزه‌ایه و
بچه سخت کرده و فلان و این حرفا. با اینکه هیچ کدوم از این حرفا واقعیت نداشت، ولی خانواده حاضر بودن هر کاری بکنن ولی اعتبار و آبروشون لکه‌دار نشه. خلاصه کار به جایی رسید که خانواده جونکو قشنگ بیچاره شدن. هرچی دار و ندار داشتن فروختن، هی به فتوشی باج میدادن. از اون ور پدر کلی از نزولخورا پول گرفته بود، الان نزولخورا دنبالشون بودن. پدر جونکو انقدر ترسید که یه وقت نکنه این نزولخورا بیان یه بلای سر خانواده‌اش بیارن، یه بلای حالا سر نوه‌اش بیارن، چون که ریکو 2 تا بچه داشت، 2 تا بچه 5 ساله و 10 ساله داشت. انقدر پدر ترسید که تصمیم گرفت دست خانواده‌اش رو بگیره و ببره یه جایی، یه مدتی حالا قایم بشن تا آب از آسیاب بیفته. ولی خب تمام ملک و املاکشون رو فروخته بودن، جایی واسه رفتن نداشتن که خود فتوشی میره بهشون پیشنهاد میده، میگه که خب بیاین با خودم زندگی کنید، بیاین توی آپارتمان خودم مخفی بشید. آپارتمان خودش در واقع خونه کومیو بود. پدر جونکو هم از سر ناچاری خانواده‌اش رو برمی‌داره و همگی با هم دیگه میرن اونجا زندگی میکنن. و خب ما میدونیم که قراره چه اتفاقی بیفته. ما میدونیم که کل اعضای 7 نفره خانواده اوگاتا قرار نیست دیگه هیچ وقت رنگ خوشی رو ببینن. 7 نفر میگم چون خب جونکو هم جزوشون بود دیگه. فتوشی واسه زندگی کردن توی اون خونه واسه خانواده اوگاتا کلی قانون مقررات گذاشته بود. اینجور نبود که توی اون خونه زندونی باشن، در خونه روشون قفل باشه. میتونستن اگر دلشون خواست از خونه برن بیرون، ولی خب به خاطر ترسی که از نزولخورا داشتن هیچ کدومشون از خونه بیرون نمیرفتن. حتی کزویا با وجود اینکه خودش افسر پلیس بود جرئت نمیکرد از خونه بره بیرون. فتوشی واسهشون قانون گذاشته بود که مثلا هر موقع میخواید برید بیرون ولی تا فلان ساعت باید برگردید وگرنه راهتون نمیدم، یا مثلا در رو روتون قفل میکنم. یا قانون گذاشته بود که به خاطر صرفه‌جویی، به خاطر که همه داشتن توی آپارتمان کوچیک زندگی میکردن، باید توی آب صرفه‌جویی کنن. هر شخص اجازه داره در روز فقط 2 بار بره دستشویی. یه بار میتونه با بطری بره، یعنی مثلا میتونه شماره 1 جیش میشه شماره 1. آره میتونه مثلا یه بار بره واسه جیشش، شماره 1ش توی بطری بریزه، حالا فرقی هم نمیکرد زن یا مرد. یه بارم میتونه آزاد باشه، بره حالا هر مدلی میخواد 1 و 2 رو مثلا با هم دیگه داشته باشه. کم کم قوانین سخت و سخت‌تر شد. حق صحبت کردن با هم دیگه رو نداشتن، فقط روزی 4 ساعت اجازه داشتن بخوابن. روزی 15 دقیقه فقط میتونستن صرف غذا خوردن کنن و فقط هم روزی 1 وعده به مدت همون 15 دقیقه میتونستن غذا بخورن. در آخر هر کس که از قوانین سرپیچی میکرد، حرف گوش نمیداد، میرفت تو لیست بدها. هر کسی هم که خب تابع قوانین بود، اذیت نمیکرد، میرفت تو لیست خوبها. میدونم خیلی طرز بیانش خنده داره ولی خب یه همچین چیزی بود. به خاطر اینکه اگر که مثلا تو میرفتی جزو بدها، اون کسایی که جزو خوبها بودن باید با شوک الکتریکی، با شوکر تو رو میزدن. بعد اگر که مثلا فتوشی به اون خوبا میگفت که بدا رو بزنید، اونا سرپیچی میکردن، قبول نمیکردن، مثلا مادر قبول نمیکرد بچه‌ش رو بزنه، فتوشی کل جمع رو تنبیه میکرد، همشون رو میزد. همه چیز زیر نظر فتوشی بود. اون تصمیم گیرنده بود، اینکه چی بخورن، اینکه چقدر بخورن، اینکه کجا برن. از جایی به بعدم دیگه حتی اجازه با میل خودشون بیرون رفتن رو هم نداشتن، هرچند که میگم اصلا کلا بیرون نمیرفتن از ترسشون. فتوشی تمام درا رو قفل کرده بود و دیگه از اون موقع به بعد کل هر 7 عضو خانواده اوگاتا زندانی‌های فتوشی شدن. حتی با وجود اینکه خود جونکو رو نباید جزو اونا به حساب بیاری، ولی به هر حال جونکو هم هر جور بخوای حساب کنی تحت سلطه فتوشی بود. یه جوری شده بود که واسه اینکه یه نفر جزو بدها نیفته میرفت خبرچینی میکرد. مثلا یه نفر که تابع قوانین بود اگه میرفت تو خوبها میتونست اون یکی از اون اعضای بد رو بزنه، برای همین اعضای بدها میرفتن خبرچینی خوبها رو میکردن. یه جوری شد که یواش یواش اصلا اون مهر و عطوفت بین اعضای خانواده از بین رفت. اصلا دیگه شده بودن یه مش زامبی، شده بودن یه مش ربات. اصلا دیگه یادشون رفته بود که چه نسبتی با هم دیگه دارن. این چیزایی که من دارم بهتون میگم داستان نیست، دروغ نیست، چیزاییه که واقعا اتفاق افتاده، چیزاییه که حتی اگر به انگلیسی هم سرچ بکنید بهشون میرسید. اینجور نیست که بگم چون از ژاپنی به انگلیسی و از انگلیسی به فارسی ترجمه شده پس اطلاعات غلطیه. 21 دسامبر 1997 فتوشی جونکو رو مجبور کرد که با شوکر به پدرش شوک الکتریکی بزنه. پدرش دیگه حسابی پیر شده بود، دیگه واقعا ناتوان بود. موقعی که جونکو این کارو کرد بالاخره تاکاشیگه تو سن 61 سالگی از دنیا رفت.
دختر ریکو آیا که اون موقع 10 سالش بود، وقتی که پدر بزرگ از دنیا میره، وقتی که میبینه بابا بزرگش افتاده و دیگه تکون نمیخوره، میگه چرا بابا بزرگ دیگه تکون نمیخوره، چرا بابا بزرگ دیگه صحبت نمیکنه، که فتوشی بهش میگه که تقصیر توئه، بخاطر اینکه تو دختر خوبی نبودی، دختر حرف گوش کنی نبودی، برای همینم بابا بزرگت از دنیا رفت. فتوشی به جونکو، ریکو و شیزومی مادرشون به اضافه یه پسر 10 ساله خودش، یادتون نره الان 2 تا بچه‌های فتوشی و جونکو هم دارن باشون زندگی میکنن و بچه بزرگشون الان یه چیزی هولوش 10 سالشه. به همه این افراد دستور میده که جسد تاکاشیگه رو مسله بکنن. 20 ژانویه 1998 شیزومی از بس که شوک بهش وارد شده بود، شوک‌های برقی به کنار، شوک‌های احساسی بهش وارد شده بود، کلاً دیگه عقلش از دست داده بود. نه غذا می‌خورد، نه آب می‌خورد، فقط جیغ می‌زد. خب اینا داشتن توی یه آپارتمان زندگی می‌کردن، از همین آپارتمانا که خیلی هم شلوغ پلوغن، واحدهای خیلی زیادی دارن. فتوشی دیگه داشت میترسید، گفتش که نکنه جیغای این جلب توجه بکنه، چون اینا که خونه بیرون نمیرفتن که همسایه‌ها ببیننشون، ولی فتوشی میترسید که بالاخره صدای جیغاش شک برانگیز بشه و حالا یه نفر بیا سراغشون ببینه که چه خبره. برای همینم با خودش فکر میکنه که خب چیکار کنیم؟ یه کاری باید انجام بدیم تا بالاخره جیغای شیزومی رو خفه بکنیم. برای همینم به جونکو و ریکو میگه که بهتره که از شر مادرتون خلاص بشید. جونکو و ریکو به همراه آیا، دختر ریکو که اون موقع فقط 10 سالش بود، شیزومی رو خفش میکنن، بعدم جسدش رو مسله میکنن. 1 ماه بعد ریکو به خاطر شوکایی که بهش وارد شده بود شنواییش رو از دست داد. فتوشی به کازویا همسر ریکو دستور داد که خفش کنه و یه جوری بهش گفت که بزن راحتش کن. کازویا هم همین کارو کرد. همسرش رو خفه کرد در حالی که دخترشون آیا مادرش رو گرفته بود که تکون نخوره. کازویا همونجور که همسرش رو خفه میکرد اشک میریخت و فقط میگفت متاسفم عزیزم، منو ببخش. بعد از اون فتوشی کازویا رو توی حموم حبسش کرد. انقدر بهش غذا نداد که سوء هاضمه گرفته بود، مرتب بالا می آورد. فتوشی دیگه از دستش خسته شده بود. رفت در حموم رو باز کرد، چند تا قرص داد بهش به اضافه یه بطری آبجو، بهش گفت اینا رو بخور. مجبورش کرد اونا رو بخوره. اینکه اون قرصا چی بودن خدا میدونه، ولی بعد از اینکه کازویا اون بطری آبجو و اون قرصا رو خورد، همون موقع شروع کرد به بالا آوردن و بعدم از دنیا رفت. الان دیگه فقط بچه‌های ریکو مونده بودن. جونکو اینجور نبود که به کشتنشون فکر بکنه، لزومی نمیدید که اون 2 تا بچه رو بکشه. به خاطر اینکه خب آیا فقط 10 سالش بود و ریکو هم فقط 5 سالش بود. ولی خب فتوشی یه روز جونکو رو میکشونتش کنار و بهش میگه که اینا بچه‌های خواهرتن، تو باعث کشته شدن پدر و مادرشون، پدر بزرگ مادر بزرگشون شدی. قطعاً بی برو برگرد، وقتی که بزرگ بشن یه روز میان سراغت که ازت انتقام بگیرن. واسه همینم جونکو میترسه. به آیا و میکا و پسر 10 ساله خودش دستور میده که یوکی 5 ساله رو خفش بکنن. اونا هم همین کارو میکنن. بعد از یوکی دیگه نوبت آیا بود. آیا رو میکا و پسر 10 ساله جونکو خفش میکنن و میکشنش. موقعی که داشتن خفش میکردن فتوشی خب خودش که اصلا دست به آیا هم نزده بود، میره جلوش وای میسته، زل میزنه توی صورتش، در حالی که آیا داشته خفه میشده بهش میگه که به زودی قراره بری پیش مادرت. جسد آیا هم مثل بقیه مسله شد و مثل بقیه توی مخلوط کن ریختن، یه مقدارش توی توالت و مابقیش رو هم ریختن توی دریا. الان دیگه تمام موانع از سر راه برداشته شده بود. از اعضای خانواده اوگاتا فقط جونکو و 2 تا بچه‌هاش مونده بودن. دیگه احتیاجی نبود که کس دیگه رو بکشن. حالا شاید براتون سوال باشه که خب میکا کجا بود؟ چرا اصلا اسمی از میکا نیاوردن؟ میکا توی تمام این مدت، توی تمام این اتفاقا اونجا حضور داشت. منتها میکا بیشتر مواظب بچه‌های جونکو و فتوشی بود. از اونا مراقبت میکرد یا حتی مواظب بچه‌های ریکو بود. کلا یه نقش خنثی داشت توی ماجرا. برای همینم دیگه کار به کار میکا نداشتن. با اینکه توی تمیزکاری‌ها بهشون کمک میکرد، ولی اجباری واسه کشتنش نمیدیدن. این صدای عجب غریبی که میشنوید به خاطر اینه که الان ساعت هلوش 5:30 صبح و مینیبوسا و اتوبوسا الان دارن اینجا حرکت میکنن. تا 6:30 صبح وایسادم دارم واسهتون ویدیو میگیرم. خلاصه الان که دیگه لازم نبود کسی رو بکشن، با خیال راحت تصمیم گرفتن که خونه رو بازسازی بکنن. کاغذ دیواری‌ها رو عوض کردن، کفوشا رو عوض کردن. خونه اصلا دیگه شکلش کلا عوض شد. یعنی اگر که به عنوان یه غریبه وارد می‌شدی به ذهنت هم نمی‌رسید که این همون خونه‌ایه که اون اتفاقات وحشتناک توش افتاده. حسابی هم تمیز شده بود. در کنار همه این اتفاقات، فتوشی همچنان از زنای متأهل کلاهبرداری می‌کرد و تلکشون می‌کرد. بالاخره وارد سال 2000 میشیم.
تو سال 2000 تو همون اوایل سال توی ماه جولای فتوشی با یه خانم متأهل جدید آشنا میشه. اونو هم کلی تلکش میکنه، گولش میزنه، یه کاری میکنه که اون خانم عاشقش بشه، در حدی که اون خانم اون موقع دوقلو از شوهر خودش باردار بوده. شوهرش رو ول میکنه، میاد با فتوشی زندگی میکنه. موقعی که زایمان میکنه فتوشی بهش میگه که تو که نمیتونی از این بچه‌ها نگهداری کنی، بدشون به من و جونکو، ما ازشون نگهداری میکنیم. در ازای نگهداریشون هم باید خب بهمون پول بدید که بچه‌ها خرج دارن. 2,000,000 ین از زنه میگیره و بعدم زنه رو از خونه پرتش میکنه بیرون. میکا یه بار سعی کرد که فرار کنه ولی فتوشی موفق شد که بگیرتش، تا اینکه مارچ 2002 بالاخره موقعی که جونکو و فتوشی خونه نبودن، میکا از فرصت استفاده کرد و از خونه زد بیرون. با پای برهنه بدو کرد و وارد ایستگاه پلیس شد. و خب بعدش همون اتفاقایی افتاد که اول ویدیو واسهتون گفتم. بعد از اینکه پلیسا وارد اون خونه شدن، خونه خیلی تمیز بود اما شرایط خونه واقعا عجیب بود. روی همه در و پنجره ها قفلای کتابی گنده بود. پرده های مشکی توی خونه بود، پر از شوینده، سفید کننده. یک عالمه بوگیر این ور اونور خونه نصب شده بود که خب مشخص دلیلش چی بوده. همه اینا به کنار، همه اینا خب بد و ترسناک هست، ولی یه سری چیزهای دیگه پیدا میکنن که از همه اینا ترسناک‌تر بود. پلیسا بعد از اینکه کلی خونه رو میگردن، یک عالمه فیلم‌های ویدیویی پیدا میکنن، فیلم‌های ویدیویی خانگی، فیلمایی که با این دوربینای هندیکم هست توی خونه میگیری. توی اون ویدیوها فقط بچه‌ها بودن. حالا صورتشون خیلی واضح نبود ولی مشخص بود که چه اتفاقی داره میفته. فتوشی به بچه‌هایی که توی فیلم‌ها بودن در حین تجاوز ازشون فیلم گرفته بود، بهشون تجاوز میکرد و همزمان فیلم میگرفت و احتمال داده میشه که اون بچه‌ها آیا، ریکو، حتی میکا بودن. ولی خب اینکه خود بچه‌های فتوشی هم بودن بعید میدونم. موقعی که فتوشی و جونکو رو دستگیر میکنن، خب دوقلوهای اون خانم هم پیششون بودن دیگه. دوقلوهای اون خانم رو برمیگردونن به خودش و بچه‌های جونکو و فتوشی رو هم میبرن به مرکز نگهداری از کودکان. اوایل تیتر خبری که درباره این پرونده توی روزنامه‌ها چاپ شده بود، درباره اسارت 7 عضو یک خانواده بود. خب اسارت ترسناک هست دیگه، ولی هیچکس جزئیات دقیق این ماجرا رو نمیدونست. تا مدت‌ها هم درباره‌اش صحبت نمی‌کردن. کلاً ژاپن کشور فوق‌العاده محافظه‌کاریه، ولی خب خیلی‌ها موفق شدن که اطلاعات به دست بیارن و در نتیجه این چیزهایی که امروز من واسهتون تعریف کردم که در قالب کلی کتاب و مقاله البته به زبان ژاپنی چاپ شده رو الان ما مدیون همین اشخاص هستیم. با وجود اینکه هیچ جسدی وجود نداشت چون تمام اجساد رو از بین برده بودن، ولی خب به شهادت میکا و جونکو اکتفا کردن. درسته که جونکو توی تمام این مدت با فتوشی همکاری کرده بود، ولی توی دادگاه گفت که هیچ وقت از ته دل و با میل خودش از روی لذت و رضایت این کار نکرده. توی تمام این سالها تحت سلطه این آدم بوده و خب حرفش رو کاملا پذیرفتن. درباره میکا هیچ اتهامی بهش وارد نشد. واقعا میکا هیچ وقت هیچ کس رو خب نکشت. بعدم از 10 سالگی به اسارت این اشخاص در اومده بود. برای همین خوشبختانه میکا حتی یک روز هم زندان نمیره و من واقعا از این موضوع خوشحالم. اگر میکا رو هم مجازات میکردم به نظرم واقعا ته نامردی بود. ولی درباره جونکو حقیقتا نمیشه خیلی دلسوزی کرد. با اینکه من قبول دارم که تحت سلطه فتوشی بوده، اما نه خیلی نمیتونم قبول بکنم که همونجور که با میکا رفتار شد با جونکو هم همونجور رفتار شد. به هر حال جونکو یه زن بالغ و بزرگسال بود. فتوشی میگفت که من هیچ کس رو شخصا نکشتم. اینو راست میگفت دیگه. توی تمام این قتلایی که من براتون تعریف کردم، درسته که به خیلی ها شوک برقی زده بود، ولی در نهایت اون نفسهای آخری که فرد کشیده بود فتوشی مقصرش نبود. نه مقصر کلمه خوب نیست، ببخشید حرفمو پس میگیرم. یعنی اینجور نبود که مثلا فتوشی دست انداخته باشه دور گردن طرف، خفش کرده باشه تا طرف مثلا جونش رو از دست داده باشه. نه اینجور نبود. ولی خب هیچ کس نمیتونه منکر این بشه که فتوشی مقصر 100% تمام این اتفاقاته. و چیزی که درباره شیزومی مادر جونکو بهتون اون اوایل گفتم، ابهامی که وجود داره، بالاخره توی دادگاه جونکو اعتراف کرد که پذیرفته که اشتباه کرده، اعتراف کرد که بالاخره الان میفهمه که مادرش در واقع هیچ وقت زن بدی نبوده، هیچ وقت سعی نکرده دوست پسرش رو قور بزنه و
اعتراف کرد که بالاخره پذیرفته که فتوشی در واقع به مادرش تجاوز کرده و حتی اگر رابطه‌های جنسی مادرش و فتوشی بارهای بعدی هم ادامه داشته، همش از روی تهدیدهای فتوشی و اخاذیاش بوده. اولین دادگاه محاکمه فتوشی و جونگو که برگزار شد، جفتشون به اعدام محکوم شدن. ولی خب بعد از اینکه جونگو اعتراض کرد، بعد از اینکه خب وکلاش درباره تحت سلطه بودن جونگو صحبت کردن، به این نتیجه رسیدن که خب بهتره که جونگو اعدام نشه. برای همین حکمش تغییر کرد و الان جونگو به حبس ابد محکوم شده. ولی فتوشی همچنان به اعدام محکوم شده، ولی خب هنوز اعدام نشده. دقیقاً روزی که حکم فتوشی اومد، فرداش رفت اعتراض زد. تازه درخواست اعتراضش رو هم فرستاد دادگاه عالی. یعنی اینقدر مصمم بود که بررسی کنید آقا من کاری نکردم، من چرا باید اعدام بشم؟ ولی خب درخواستش رد شد. بعد از اینکه اخبار این پرونده منتشر شد، زن سابق جونگو هم یه مصاحبه انجام داد. توی اون مصاحبه گفتش که من شدیداً از ته دل واسه جونگو و خانواده‌اش متاسفم، واقعا واسهشون ناراحتم و خوشحالم از اینکه من به موقع خودم و بچه‌مو نجات دادم. چه بسا اگر که منم مثل جونگو مونده بودم، ممکن بود که الان این بلا سر من، بچه‌م و حتی اعضای خانواده‌ام بیاد. اون کانال یوتیوبی که اول ویدیو درباره‌اش صحبت کردم، در واقع کانال پسر جونگو و فتوشیه. اسمش رو حقیقتا متوجه نشدم. اسم کاربریش موسونگو ماتسوناگاه، که شاید اسمش موسونگوه. ولی من خب چند تا ویدیوهاشو دیدم، میخواستم ببینم که چیا تو ویدیوهاش گفته. حقیقتا مثلا حرف خاصی خیلی نزده بود، چون واقعا وقتی که مخصوصا ترجمه یوتیوب، زیرنویسای یوتیوب از مثلا ژاپنی به انگلیسی میاد، خیلی کتابی میشه. حقیقتا زیاد متوجه حرفاش نشدم، خیلی هم واقعا وقت نداشتم که بشینم تک تک ویدیوهاشو نگاه کنم. ولی خب یه سری عکس‌ها گذاشته بود که من اوایل خب دوست داشتم اون عکس‌ها رو بذارم، ترسیدم، گفتم که نه، اولا اسکرین شات گرفتن خب کار درستی نیست، و من گفتم که بذار حریم شخصی خودشو داشته باشه. ولی بعدن تو سایت‌های مختلف که رفتم، تو سایت‌های ژاپنی که رفتم، دیدم که خودشون این عکس‌ها رو تو سایت‌های خبری گذاشته بودن. برای همین گفتم که خب منم میذارم دیگه، همون عکسایی که مربوط به بچگی این بچه میشه. میگم اسمش توی یوتیوب زده موسونگو ماتسوناگا، اسم آیدی کاربریش رو، ولی توی کامنت ها مثلا رفته بودم میخوندم نظرات مردم و بعضی ها یوچان صداش کرده بودن. نمیدونم دیگه، به هر حال هر کی که هست، امیدوارم هر جا که هست حالش خوب باشه. به هر حال تو نباید تاوان کاری که پدر مادرت کردن و پس بدی. خیلی هم توی کامنت ها گفته بودن امیدواریم که مثلا تو مثل خانوادت نشی و اینجور صحبت ها. کانالش هم میذارم، اگه دوست داشتید برید یه سر بزنید، هرچند که سر تا پا ژاپنیه، یعنی واقعا هیچی از کانالش متوجه نمیشی. خلاصه اینم بود از پرونده فتوشی ماتسوناگا. به جرئت میتونم بگم وحشتناکترین پرونده ای بود که دربارش خوندم. پرونده های آمریکایی هم خب خیلی وحشتناک توشونه، ولی کلا من از ژاپنیا خیلی میترسم. ژاپنیا خیلی آدم‌های خوب و درستی ان، خیلی آدم‌های سخت‌کوشی ان، ولی پرونده هاشون اگه دقت کرده باشید یا اتفاق نمیفته یا اگه میفته بدترینه. خلاصه که امیدوارم شب خوبی داشته باشید، هرچند که الان دیگه صبح شده. صبح خوبی داشته باشید. البته الان که شما دارید میبینید شبه و من واقعا خستم، اصلا صورتم نگاه چه شکلی شده، چه برقی توی صورتم افتاده. خلاصه که همین دیگه، شبتون بخیر تا ویدیو بعدی. خداحافظ.